مهشادم اومده بود پیشت؟ همسایه ما. جدی؟ با هم دیگه. آره سر همین برنامه اسپورت تک و اینایی که مثلا یک کامیونیتی اسپورت و تک دارن، اونجا با هم دیگه آشنا شدیم و بعد فهمیدیم همسایه ایم و یه کمی هم فکری راجع به مونوپایش کردیم و از این داستان. کلا توی ایران الان آدمای باحال خیلی زیاد پیدا میشه. آره من قشنگ مطمئنم میتونم به تو 100 تا آدم معرفی کنم که تو نمیشناسی. آره و متاسفانه من یه مقداری هم اینطوریه. الان من یه بکلاگ خیلی گنده از پادکست ها دارم که نرسیدم بذارمشون و کلی هم آدم هست میخوام ببینم ولی نمیدونم چیکار کنم دیگه. پروازم هفته دیگه است و فکر کنم که باید برم، مگر که بنزم عقب فایده نداره، باید مثلا کلی بنزم عقب. بازم هم مثل امتحان میمونه دیگه، شب آخر میشه میبینی همش مونده. آره. خوبی کاوه؟ من عالی. من کاوه یزدیفرد رو به عنوان یکی از فیوریت آدمام و آدمای مورد علاقه میدونم. یادم توی ترکیه هم اینو یه بار با هم رفته بودیم بهت گفتم. آره مثلا یه دونه پست گذاشته بودی که خیلی جذاب بود، دو نفری با هم دیگه خیلی باز میگم به هر کی میرسه اولش شروع میشه چه روزای جذابی بود و آدم واقعا دلش میسوزه واسه اون روزا. چه خبر؟ چیکار داری میکنی؟ کجایی؟ نیستی؟ ما جزو معدود آدمایی هستیم که بعد از اون پیک فعالیت‌های آواتک موندیم. خیلی از بچه‌ها اون داره دیگه الان نیستن، ولی به هر حال مثل یه سیر و سلوک چیز میمونه، شخصی میمونه دیگه. من موندم دارم شرکت خودم میچرخونم، یه کمک‌هایی به نهادهایی مثل سازمان ملل میکنم، اکوسیستم ساختن رو تمرین میکنیم و هر جایی که میشه یه مسئله حل کرد، یه اشتباهی رو تجربه کرد، ما داریم یه جورایی کامیونیتی میسازیم، تیم میسازیم، میریم جلو و یاد میگیریم. خوش میگذره به ایران؟ همه از هر کی بپرسی میگن که این سرخوشه، چطوری اینقدر بهش خوش میگذره، ولی راستشو بخوای مثلا من قبل از تو میرم تنیس، میرم شمشیر بازی، دخترام میبرم اسکیت، خیلی راحت میتونم خوش بگذرونم. اصلا کلا خوش گذروندنم یاد گرفتن داره دیگه، یعنی هر جایی که تو باشی باید بتونی یاد بگیری و بعدش هم چجوری این نویزا رو به قول معروف اصلا این دیگه این اتفاقا و این داستانا رو دیگه الکی رو خودت، یعنی غم رو یه چند روز میخوری یا بعد یاد میگیری که خب باشه من امروز غم خوردم، فردا غم خوردم، خب من که قراره هفته دیگه و هفته دیگه و هفته دیگه غم بخورم. بعد دیگه یواش یواش یاد میگیری که خب پس این دیگه کافیه بریم مرحله بعد، این دیگه کافیه بریم مرحله بعد. ولی هر کاریش بکنی ایران خوش میگذره. به اکتیویتیاش زیاده. یعنی من خودم شخصا این هفته که گذشت کاوه، از شنبه من 7 روز هفته 7 تا ورزش مختلفو کردم. یعنی من تنیس بازی کردم، پینگ پونگ بازی کردم، اسپاک بال بازی کردم، بسکتبال بازی کردم. اصلا باورم نمیشد. یعنی نمیدونم ورایتی کارهایی که میشه کرد اینجا زیاده، در صورتی که این اتفاق سخت پیدا میشه تو جای دیگه. البته شاید هم نمیدونم، شاید هم مثلا برای من الان که این بار برگشتم داره اینطوری میشه، ولی یه مقداری دیگه، ولی اون اکوسیستمی که اون موقع دیدم و دیگه نمیبینم دیگه. الان همه مشغول کار شدن. یعنی یه حالت وا دادیم دیگه، همینی که هست رو دارم میبینم دیگه. آره ببین یه فرقی که کرده که باعث میشه این بمونم خوش بگذره اینه که دیدی بعضی وقتی فشار زیاد میشه یه سری فعالیت‌ها کلاً کم رنگ‌تر میشن و وقتی همه چیز زیر فشاره، اون چیزایی که نویز بود ناخودآگاه کنسل میشه. آدما نمیتونن فعالیت‌های روزمره میدیوکر بکنن، میان مایه به قوله. آره من اتفاقا نمیدونم کی داشت اینو میگفتش که داشتم توی پادکستی داشتم اتفاقا گوش میکردم، میگفتش که مثلا توی غزه و این جاهایی که خیلی جنگه و اینا، گفت من یه بار رفتم خیلی ملت پارتی میکردن و همه خوشحال بودن و همش بزن و بکوب و من اینطوری بودم که مگه اینجا جنگ نیست؟ بعد گفت اون آدمه یکی یارو گفتش که خب ببین تو اگه بدونی فردا اینجا دارن بمب میزنن یا ممکنه بمیری، دیگه تنها کاری که میکنی اینه که فقط خوش بگذرونی و خیلی حالا اون حالت استرس آینده رو نداری. و جمله لزوما خوبی نیست، ولی یه برداشت قشنگی که میشه ازش کرد اینه که واقعا نسبت به آینده اینقدر استرس داشتن و تو لحظه زندگی کردن و حتی نسبت به این شرط جنگی هم تو میتونی خوش بگذرونی واقعا شدنیه. آره یادت میاد اون زمان بچه‌هایی که تو آواتک بودن، بچه‌هایی که توی فضای اکوسیستم بودن، خیلی میپریدن این ور اون ور، چیزای مختلف امتحان میکردن، اسکرسیتی نبود، محدودیت نبود، اون قضیه اباندنس بود، در دسترس بود. آره از این فاند نگرفتن، از اون فاند میگرفتن. هنوز آدما اونقدی
پیچیده تصمیم نمیگرفتن، راحت‌تر فان میدادن. الان دیگه با اسکرسیتی آدما خیلی در لحظه حضور دارن، خیلی جدی بت میکنن رو اون چیزی که میخوان برن جلو، یا اینکه کلا کاری نمیکنن منتظرن ببینن آخرش چی مثلا میشه. افیشنسی و خیلی درست از همه چی استفاده کردن و اجایل بودن و آدم شلوغ نکردن و تیم گنده نساختن و این از این میاد. اصلا این سایکل ها هست، یعنی به قول آره. این ری دالیو میگفتش که واقعا حالا اون داشت توی داستان اکانومیک و دنیا داره به چه سمتی میره، ولی من واقعا که دارم نگاه میکنم تو زندگی ما هم این سایکل ها به وجود میاد. یعنی به قول خودت یه زمانی همه چیزی هست و داری از همه چیزی استفاده میکنی، دوره زمانی نیست و این سایکل های باعث میشه که تو یه آدم قوی تر و قوی تر و آدم قوی تری بشی. آره، و اون کسایی که خیلی خوب بلدن، تو گفتی یاد گرفتنی، لذت بردن، کسایی هن که تو این سایکلا بلدن خودشون رو سریع ادپت بکنن. وقتی کرونا اومد خیلی از آدما رفتن توی یه پستویی و خیلی درد کشیدن. بعضیام اومدن گفتن که اوکی خب سوگواریمون رو کردیم، حالا چی کار بکنیم. این تعیین کنن KPI آدمای موفق این زمانه بود. حالا هر اتفاقی که همین سایکله که طی میشه، ما اون زمان تو اون شرایطی که بودیم راحت تصمیم میگرفتیم با هم، امروز حالا نشد فردا، ولی الان دیگه اونجوری نیست. من میدونم که امروز نشه دیگه نمیشه. آره. چیکار داریم کنیم کاوه؟ الان همچنان با استارتاپ ها سر کله میزنی؟ با اون یادم یه زمانی توی آواتا که بودیم مدیر استراتژی سروا بودی، میومدی پیش ما به شرکت ها به پورتفولیوی مختلف سر میزدی، برنامه استراتژیشو میچیندیم. آیا هنوز همچنان داری همون کار رو میکنی یا نه مثلا کارات مختلفه؟ خیلی کمک کرد اون تجربه به این جایی که الان هستم. به طور خاص با استارتاپ ها متمرکز نیستم. من الان بازی خودم رو تعریف کردم روی شرکت های بزرگی که تغییر براشون خیلی سخته. بازی خیلی چالشیه، به خصوص توی ایران امروز که خیلی از شرکت ها اون چیزی که نشون میدن نیستن، اون پشت بیزنس دیگه دارن، این جلو یه نمایش دیگه میدن. ولی بعد پیدا بکنی که کیا هستن که دنبال تغییرن، بهشون کمک بکنی که با دانش جامعه‌ای که از بعد منابع انسانی، فرایند، استراتژی، بازار کنار هم دیگه میاری، کمک بکنی که مسیر تغییر رو طی بکنی. یعنی بهش میگن که چینج دیزاین بکنی، تغییر رو طراحی بکنی. و کار میدونی به عنوان یه فرد تو بخوای تغییر بکنی، یه عالمه عادت و سوگیری بایاس و اینا میاد جلو تو مانع میشه. شرکت هم همین جوری هن. تو مواجهی با یک مسیر سنگلاخی که معمولا تهش شکسته، یعنی تغییر اتفاق نمیفته. نمونهش ERP پیاده کردن، دیدی سیستم های ERP پیاده میکنن اکثرا شکست میخورن، چون تغییر رو طراحی نمیکنن، شروع میکنن. اصلا یه بحثی من چند وقت پیش داشتم گوش میکردم راجع به همین داستانه، این بود که میگن مثلا ما الان تو انسانان نسلی هستیم که شاید به عنوان شاید ما آخرین نسلی باشیم که میمیریم، یا شاید تکنولوژی انقدر پیشرفت بکنه که اصلا دیگه مرگ اتفاق نیفته. بعد یه آرگومنت دیگه ای بود، ولی فکر کنم خود ایلان ماسک داشت اصلا این آرگومنت رو انجام میداد، میگفت ولی این اصلا چیز خوبی نیست. یعنی اینی که تو بخوای یه نفر جلوشو بگیری که نمیره، که حالا احتمالاً هم باید ببینیم هم بحث فلسفی هم بحث تکنیکاله، ولی تو فرض کن نمیری و تو وقتی سنت میره بالاتر خیلی احتمالش کمه که تو نظر عوض شه، شخصیت عوض شه و بخوای تغییر بکنی. و حالا فرض کن نمیری، میدونی یعنی دیگه تو نمیتونی. یعنی اصلا میگن که برای رشد باید هی نسل قبل بمیره نسل بعد بیاد، یا گل و گیاه و همه چی هی پژمرده میشن میمیرن دوباره جوونه میزنن و خوب نیست که بمون. خاطر وقتی تو دیگه گنده میشی و میمونی دیگه تغییر برات خیلی خیلی سخته و شاید هم اصلا نخوای تغییر بکنی. و اینه که اون وقت اصلا سرعت پیشرفت کم میشه. یعنی ما انسان‌ها که شاید نمردیم، شاید واقعا اصلا سرعت پیشرفتمون هم کم بشه، به خاطر اینکه دیگه یک رئیس جمهور جدید، یک لیدر جدید با یک طرز تفکر جدید نمیاد. حالا تو خیلی حالا شاید مثلا مارجینال بخوای نظرتو بخوای عوض بکنی. حالا اینو من میخوام بحثش بدم توی شرکت. حالا شرکت خوبیش اینه که یه مقداری تندتر هی آدم ها جا به جا میشن و عوض میشن، ولی این تیپ شرکت ها رو خودت پیدا میکنی یا بهت، یعنی از طرف مدیریت اون شرکت شعوری هست که بره دنبال همچین چیزی بگرده و بعد دنبال چی میگردن؟ چون کلا این میدونم که تو خارج از کشور برای کمپانی بزرگ من دیدم، یعنی چنج منیجمنت و میان نمیدونم حتی اصلا کمپانیای وی سی هستن که میان کمپانی بزرگتر رو میخرن که دیگه مثلا میدونن پتانسیل داره، ولی میرن منیجمنتش رو فیکس میکنن، بعد خودشون دوباره تبدیلش میکنن افیشنتش میکنن، کاری که شاید مثلا ایلان ماسک با توییتر کرده. میدونیم میخوام ببینم این کمپانی رو خودت پیدا میکنی، بعد توی هر بازه زمانی به تعداد محدودی این کارو میکنی، انتخابشون میکنی، پروسش چطوریه؟ ببین این
کریر پث یا مسیر شغلی که من تا اینجا داشتم مثل خیلی از پروفشنال‌های دیگه به من یه ذهنیتی از سازمان‌ها، نحوه موفقیتشون و کار کردنشون میده. این باعث میشه که کاوه یزدیفرد بشه یک عینک خاصی به شرکت‌ها و تغییرشون. این میاد شناخته میشه توسط دوروبریا، کسایی که باشون کار میکنی و یا تو رو میپسندن یا نمیپسندن. مدل نگاه تو ناخودآگاه به هم دیگه توصیه میکنن که من میخواستم برم به این سمت، مثلا کاوه به من گفتش که شتاب دهنده سازمانی یه چیز مثلا دموده ای الان تو ایران، باید استراتژی رو بر اساس واقعیت انتخاب بکنی و هر چیز دیگه ای. اون تز کاوه، اون مدل نگاه، منتال مدل کاوه وقتی که برای یکی کار میکنه، اون به اون یکی معرفی میکنه، به اون یکی معرفی میکنه و این کامیونیتی خودش تو رو با شخص کار میکنی پس؟ معمولا از ارتباط شخصی شروع میشه و بس پیدا میکنه به سازمان ها، چون ما اینجوری نیستیم که یه فرایند سلکشن خیلی جدی بین شرکت ها و ساب کانترکتور ها اتفاق بیفته. تو ایران همه چی روانشناس شرکتایی. قشنگ گفتی دیگه، روانشناسی که یه کمی مجبور جراحی بکنه دیگه. همین میخوام بگم تو با سافت اسکیلشون کار داری یا با استراتژی مثلا نوشته شدهشون کار داری؟ خیلی سوالی که منو میبره سهیل، اونجایی که دوست دارم مثلا تجربیات زیستم و قشنگ الان بگم. من اوایل فکر میکردم، یعنی اینجوری بود مدلم که corporate innovation is the key، بریم روی نوآوری سازمانی. دوست داشتم همه رو ببرم به این سمت. بعد فهمیدم که کامان آدما مثلا درکش و آمادگیشو ندارن. با واژه آمادگی خیلی جدی گرفتمش و از اون موقع فهمیدم که آره بعضی جاها تو فقط باید بری به قول تو رو سافت اسکیل مدیران، لایه گاورننس، یعنی حکمرانی، اصلا همونجا وایسا و بشناس رهبر رو و سعی کن باش کار بکنی، اصلا پایین‌تر نرو. چون فایده نداره اگه بپری بخوای همه چی رو درست بکنی، مدل کاوه ورژن قبلی همه چی رو میخواد آرمانگرایانه درست کنه. نه، الان من بر اساس اون فاز دیسکاوری که اول داریم، یه جورایی مثل پزشکی که بهش میگن دیاگنوستیشن یا عارضه شناس، خب این میره میبینه که کجای سازمان چه خبره. خیلی هم باید سریع و هوشمندانه این کار بکنه. بعد یه پیشنهاد اولیه‌ای داره که از اینجا شروع میکنیم، بعد بزرگش میکنیم. یادم تو هم خیلی دیزاین رو دوست داشتی، تفکر دیزاین رو دوست داشتی. اینجا دقیقاً همون جوری با دیسکاوری میری جلو، بعد پرابلمت رو ریدیفاین میکنی، باز تعریف میکنی. اونجا من یکم با خیال راحت تر میتونم به سازمان بگم اوکی مسیر اینه. ولی تا اون موقع یکم ایتریت باید بکنی تا بفهمی که معده‌اش درد میکنه یا کلیه‌اش درد میکنه یا مثلا سرطان داره. خدا نکنه. اصلا که داری میگی، من خود منم همیشه درگیرش بودم دیگه. من خودم اصلا یکی از مشکلات من شخصا اینطوریه که من خیلی علاقه به استارت زدن و کمپانی درست کردن و اینا دارم و چون یه مقداری آدم بایستی هم هستم نسبت به اینکه how things should be run یا چه جوری باید باشه. شاید هم حالا به قول خود مثلا از همون دید دیزاینه میاد، یعنی آقا صندلی میخوای درست کنی، صندلی باید اینجوری باشه، شیپش، فرم فاکتورش باید اینطوری باشه، در آفیس باید اونجا باشه، نمیدونم رنگ جایی که بچه‌ها میشنن باید این رنگی باشه و این خیلی تو رو والنبل میکنه یا تو رو باعث میشه که خیلی وارد چالش و بحث‌های زیادی با همه بشی، چون تو دنبال یه آوتکام خاصی میگردی و حقم به خودت میدی. یعنی مثلا من اینطوری هم که من اتفاقا پایان بشنم بریستورم بکنم با بقیه، ولی apparently with most of the people که میشینی با بیشتر آدمی که میشینی صحبت میکنی خیلی دیزایری برای شکل آوتکام ندارن. درست. میدونی چجوری میتونم مثال رو بزنم که درکم بکنی؟ با همه میشه انگار کار کرد، یعنی انگار به هر کی که میرسیم یک نفرم میتونه بیاد بشینه بین ما صحبت کنه، بگی آقا تو میتونی بشین با همین شرکت رو بزنیم. من حالا ازت میپرسم به نظرت با همه میشه موسیقی کار کرد؟ با من میتونم یه نفر رندوم برداری بر من بیاری بگی آقا بشین با هم آهنگ بزنی، اصلا اونم هم اون موزیشن خفنی، هم اصلا شاید سبکی که میخوایم بزنیم اون میخواد، من میخوام راک بزنم، میخواد رپ بخونه. من که کاملا به این نتیجه رسیدم. و من فکر کنم اینه مشکل من همیشه، شخص من همیشه این بوده. که یعنی با هر کسی واقعا آدم نمیتونه اون مسیر رو بچینه، یه جایی بعد بگه نو. و من زود به این نتیجه میرسم. من معمولاً بعد از یک مدت خیلی کوتاهی کار کردن با طرف مقابلم
به این نتایج میرسم. اما بعدش چه اتفاقی میفته؟ نمونهش اینه که بعد یه سری هستن که به زور میخوان تو رو نگه دارن کنار هم دیگه، چون فکر میکنن کار درستیه، چون فکر میکنن که فاوندرز باید مثلا پیش هم دیگه بمونه، چون فکر میکنن که باید یه چیزی رو فیکس بکنن. و من فکر کنم تو دوره‌ای که من و تو با هم کار کردیم شاید من نزدیک 3 4 5 بار این اتفاق اینقدر داشتم که بعد دیگه همه فکر میکردن که پس آقا اگه سهیله که 3 4 5 نفر مشکل داره، شاید مشکل سهیل، پس چون نمیشه که 5 نفر مشکل نداشته باشن سهیل مشکل داشته باشه. میدونی؟ ولی خب منم اینو میپذیرم، ولی سازه رو من دارم میزنم. نمیخوام برداشت اشتباه بشه، پادکست رو من دارم میسازم. میدونی؟ الان میدونم مثلا یکم منش زیاد باشه ها، ولی تو که اصلا نه برات مهمه اسم کمپانی چی باشه، نه قیافش برات مهمه، نه رنگش برات مهمه، نه اینکه بچه کجا بشه، فقط میخوای یه چیزی بکنیم و بشه یه پولی دراریم دیگه. و این اینجا من یه کمی زاویه داره نگاهم باد. بذار اینو اینجوری بگم. من فکر میکنم کسی که داره یه چیزی رو دیزاین میکنه، من مشکلم هم دارم مطرح میکنم. آره، یعنی دارم میگم من مشکلم اینه. آره. و نگاه آدم وقتی یه چیزی رو داری خلق میکنی، دیزاین میکنی، داری میاریش بیرون، یه نگاه اینه که مثل میکلانج بگی که این تو بود، من فقط روش و این بقیه سنگا رو زدم کنار، این در اومد بیرون. من ایجنسی یا عاملیتی در این نداشتم، این تو بود، من فقط کشفش کردم. در این حالت تو باید تلاش بکنی که اتفاقاً فسیلیتیت بکنی یه مسیری رو با وجود آدمای مختلف و متنوع که این بیاد بیرون. یادم یه بار یه جمله رو پشت بوم بودیم، به من گفتی که هنر تو رام کردن آدماست. یعنی من یادم یه بار داشتم یه چالش داشتم با یه نفر، داشتم گفتم بابا کاوه اینطوری گفت هنر اینه که بتونی آدما رام بکنی. چه حافظه‌ای داری تو، از اولی که من دیدمت کلی از خاطرات قدیمی. آره واقعا من چیز یاد گرفتم از تک تک اون لحظاتی که با هم دیگه توی اشرفی اصفهانی دفتر اونجاتون بودیم یا جای دیگه. به نظر من سهیل الان وقتی به موفقیت کسب و کار نگاه میکنم، همین اتفاقا سختگیریه که آدم نسبت به تیم داره، نسبت به کوفاندراش داره، اتفاقا اینجا بیشتر لازم داریم تو ایران. ما الان خیلی راحت میسازیم با هم دیگه، فراموش میکنیم این چیزا رو، کریتیکال تینکینگ رو، و میریم جلو و آخرش هم یه چیز میدیوکره که کار نمیکنه. شاید اون نگاه تو در مو از ماست کشیدن خوبه، جایی این ممکنه اذیت بکنه که تبدیل بشه عدم پذیرش. مثلا عدم پذیرش دیگه اون ور خطه. عدم پذیرش میشه چی؟ این که تو وقتی یه کوفاندرت، آدمت، تیمت یه چیزی میاره بالا که تو دوستش نداری، آیا این یک ایموشنال ایمپالس یا یک تکانش میاد جلو، یا این که نه اینو میبری تو میگی چرا این پیشنهاد بستگی داره که کلیت اون شخص رو قبول دارم یا نه. و من الان این مشکل رو مثلا یکی از دلایلی که الان میتونم برگردم به عقب و دارم به خودم اجازه میدم که اینطوری جاج کنم بقیه رو و بگم آقا من کار درست رو داشتم میکردم بقیه نمیکردن، به خاطر اینکه الان کیسی دارم که اتفاقاً تنشم با کوفاندرام کم نیست از نظر تفاوت نظر، که دیگه اسمش تفاوت نیست، الان دایورسیتی شده. برای اون موقع تفاوت بود ولی الان چون کلیت طرف مقابلم رو قبول دارم. میدونی؟ و من اینجا دیگه راحت میتونم بتازم. اتفاقا اینجا اتفاقا همون میکلانجی، اتفاقا من تراش میخورم، اتفاقا من همش در حال تراش خوردنم و دارم هی فیکس میشم و اینا. و اینجاست که برای من خیلی اهمیت این داستان، این که با آدم درستت بود. اصلا قرار نیست تو درست باشی اون بد باشی. دارم میگم یکی میخواد رپ بخونه، یکی میخواد راک بزنه، جفتشون آدمای حرفه‌ای ان، جفتشون کارشون درسته، ولی نمیشه این کارو کنی. کی حالا مشکل به وجود میاد؟ زمانی که بقیه آدما میان تو بازی. یعنی مثلا من الان شاید مثلا این پادکست رو بیام مثلا مثال بزنم، مثلا من شاید الان دارم خودم این کارو میکنم، 4 5 نفر دیدم کمکم بکنن ادیتش بکنیم و این داستانا و اینا، یهو که یه سرمایه گذاری مثلا بیاد و این تمام این چالش از اونجا شروع میشه. درست. یعنی و اون وقت دو تا آپشن بیشتر نداری، یا باید میدیاکر بشی، یعنی بگی اوکی پس من اوریج میشم، هم حرف تو رو یه چیزی میگم که هم تو راضی باشی، هم تو راضی بشی، هم تو راضی باشی که این بازی من نیست. یا باید فازت نمیدونم مثل مارک زاکربرگ و ایلان ماسک باشه که انقدر کنترل داشته باشه اینا که بگی آقا همین، یا استیو جابز. مثلا ما اینا رو میخونیم، استیو جابز رو میخونیم، ایلان ماسک رو میخونیم، ولی تو عمل تو نمیتونی اینجوری کار بکنی واقعا.
تو عمل نه انقدر ووت داری، نه انقدر توان داری، نه انقدر کالچر کمپانیت بهت اجازه میده که بگی انقدر منم بکنی. و برای من خیلی داره بررسی میشه که آقا چجوری این آدما کارماش چیزشون بالاست، کاریزماشون بالاست، چیشون بالاست که مثلا میتونن واقعا مثلا جلوی بابا دیگه واقعا رسما یارو ایلان ماسک کمپانی بایاوت میکنه یا کاری که دوست نداره رو نمیکنه، یعنی کاری که دوست داره رو داره میکنه، ولی واقعا بیای تو دلای ماها یه چیزی که 55 نفر آدم بگن بله بله بله، ولی میشه یه چیز میدیوکر. من تو شرکت خودم یه چیزی که خیلی همیشه خوشحالم ازش اینه که هیچ وقت نترسیدم، که یعنی قبل از اینکه بخواد ترسم شروع بشه خودمو انداختم توی ورطه اشتباه کردن، دیگه راه پس نداشتم. میدونی پلای پشت سرمو خراب میکردم، مثلا صرافا پیشنهاد میداد، از کاله می اومدم بیرون، خداحافظ استعفا، دیگه راه برگشت نداری، تو رفتی تو دل مشکل، حالا بیا فکر کن چیکار میخوای بکنی. این تو شرکت خودم همینجوری بود. من فکر میکردم خب این همه سابقه کار داری، بعد من شرکت خودتو میزنی میبینی چقدر جزئیات جذب آدما، جزئیات پرفورمنس اپریزال، جزئیات مارکتینگ، همه اینا چقدر پیچیده تر از اونیه که قبلا به بقیه منتور میدادی. خب اونجا اومدم یه کاری کردم، یعنی یکی از کوچ‌های خوبم بهمون پیشنهاد داد، گفتش که 4 نفر از بچه شرکت رو تو تصمیمات کلان با خودت همراه کن. این مسئله که میگی به وجود میاد، یه جایی من میدونم یه چیزی درسته و یه چیزی، مثلا یک نمونهش این بود که پریروز ما گفتن اسکرام به درد ما نمیخوره، گفتم که چیکار میخوایم بکنیم، گفتن تایم شیت بچه‌ها پر بکنن، اونجا مینویسن چیکار میکنن. بعد من میفهمیدم اینا فرق میکنه، بنفیتش اینا. مجبوری این پذیرشه که بهت میگم بذاری مسیر غلط یه جایی اتفاق بیفته تا جایی که به آیدنتیتی و هویتی که داری میسازی پادکست تو بر نخوره، ولی این مسیر رفت بره، بعد یواش یواش تو که ضرورت اون مسئله رو احساس میکنی بتونی با بقیه اینو براشون جا بندازی. اگه میخواستم جلوشون وایسم مثل دیوار، این مثل جودو نبود که تو خودت میبری عقب میاری جلو بعد تعادل رو پیدا میکنی، وای میستادی همون زور آزمایی میکنی، یعنی بوکس. این شیوهی که من استایل من پیدا کردم، با بقیه کار میکنم، یه جاهایی یه کم بهم بر میخوره نظرات، ولی دارم یاد میگیرم. سویل در 39 سالگی دارم یاد میگیرم که اصلا موضوع احساسی نیست، اصلا موضوع اصلا، و خیلی سختم بود، خیلی سخت. اصلا من یکی از مشکلاتم اینه که این داستانه این که شخصی مال من انگار هورمونیه، یعنی من هی به خودم داداش این کارو داره میکنه، نه اصلا با تو کار داره، نه به تو ربط داره، نه با تو لج داره، من نمیدونم چرا اینجا میزنه بالا. صورتت حالت گرفته بشه تو طرف تاثیر داره، ولی خب آدم حالش گرفته میشه. حالا من یه چیزی بگم، این حرفایی که داریم میزنیم درسته و این روشی که ما هم پیدا کردیم، منم دارم همین مسیر رو میرم، فقط میخوام یه تجربه با شیر بکنم. من هم خوندم و به این نتیجه رسیدم که باید دیدی میگن بذار بشه خودش بفهمه دیگه. من این اتفاق داره یه جوری برام اینقدر میفته که داره به هزینه‌اش داره به فیل شدن شرکت هم ختم میشه و هی دارم میگم بذار دلیگیت کنیم، بذار اینی که میگه بشه. و من مطمئنم که تو گفتن من غلط وجود داره، یعنی میگم من باز تکرار میکنم، من دارم این حرفا رو میزنم، منم میکنم به خاطر اینکه دارم راجع به مشکل صحبت میکنم که مطمئنم تو خیلی‌ها هست و الان میخوام باهات برم توش ببینم مشکلم چیه. یعنی این حرفا رو دارم میزنم یعنی با توجه به اینه که میدونم از سر یه مشکل و استراگلی من دارم حرف میزنم، نه اینکه بگم کارم درسته. از این بادی کیس استادیو باز که خودمو کیس استادی کردم که میدونم مشکل خیلی دیگه هم احتمالاً هست. و زمانی بهت اثبات میشه بقیه میگن ای بابا راست میگفت که دیگه کار گذشته. یعنی من شخصا تجربه که خودم داشتم اینه که من خیلی طول میکشه تا با یه سری آدم و همکارام رفیق بشم، ولی یعنی اولش خیلی همه به هم گارد داریم ولی بعد خیلی رفیق میشیم با هم. یعنی تقریبا اگه تمام آدمایی که با من کار کردن، تمام حالا که نه، ولی اون آدمایی که با من به اندازه کافی زمان مدت کافی کار کرده باشن باهاشون صحبت بکنیم اینجوری که بعدن خیلی رفیق شدیم. یعنی ولی اولش همیشه با هم خیلی گارد داشتیم ولی این به هزینه فیل شدن شرکت من تموم میشه و بعد من میرم استارتاپ بعدی و بعد تو استارتاپ بعدی تو لزوما همه اون آدمایی که قبلا باهاش کار کردی نداری و همچنان دوباره باید یه استیج اثبات دیگه دوباره بری، آقا پس دوباره باید و این هی داره برای من، این لوپه داره برای من تکرار میشه. و چرا میگم این لوپه برای من تکرار میشه؟ من دارم واقعا میبینم که هر حرفی که زدم گفتم آقا این کارو نکنی اونجوری میشه اینجوری بشه، نه آقا اونجوری نمیشه، همون هی شده و
و واقعا هم شده ها. یعنی خیلی برای من تابلو که خب معلومه داشت اون کار کردی اینجوری کردی اونجوری میشه، چه انتظار چی بود، چه جوری دیگه بشه. و خیلی همه کتابی عمل میکنن و تا کتابی عمل میکنن اونجوری نمیشه. حالا من این چالش رو دارم که آیا باز من استراتژیمو عوض کنم، آیا من باید یکم مثلا حواسم باشه که تا چه حد راه بیام که به فیلیر نکشه. میدونی یعنی من دارم میگم منم از این تجربه دارم استفاده میکنم. ولی واقعا میدونی من کاوه دنبال چی ام، من انگار دنبال اینم که یه زمانی یه پول خیلی گنده مشی درارم، برم به هیچ جواب ندم، برم همون کاری که فکر می‌کنم بکنم. فیلم شدم کاستش مال خودمه، ولی مطمئنم اون کار میشه. یعنی من واقعا دنبال همچین کیسی ام. یعنی انگار اینه که همه این استارتاپ‌های من قراره یه استارتاپ میدیاکوری باشه تا من برم مسترپیسمو بسازم. میفهمم یه روزی بالاخره موقعش برسه. یه باز این مسیری که داری میگی در ذهن من در چند سال گذشته من اینجوری بود. توی مسیری که شرکت رو زدیم، توی مسیری که بیزنس مدلمون رو هی تغییرش دادیم، همه تغییراتی که کاوه به عنوان یه شخص تو زندگیش باعث رشدش میشه اونجاها اتفاق افتاد. اونجایی که فهمیدم من تحمل شنیدن بعضی از حرفا رو ندارم، یه درایی برای من گشوده شد. اونجایی که من فهمیدم که آدما رو سرزنش میکنم، یه درایی گشوده شد. اونجایی که فهمیدم که مدل فیدبک گرفتنم من خوب نیستم که بقیه هم نمیتونن فیدبک بگیرن. بعد فهمیدم که من بعضی جاها اولویت‌ها رو درست رعایت نمی‌کنم، اونام رعایت نمی‌کنن. اینا انقدر من از این اشتباهات خودم چیز یاد گرفتم. اصلا همین دارم میگم، من قشنگ یه موجودیم پر اشکال. یعنی خودم بعضی موقع باورم نمیشه، میگم مگه میشه اینقدی؟ یعنی یه جارم خدا بهت رحم نکرد اونجا رو حداقل مثلا اوکی باشی. بعضی جا من واقعا بغضم میگیره. من بغضم میگیره که خب واقعا چرا انقدر آدم چیزی شدی، میدیاکر شدی که این همه اشتباه تا 39 سالگی با خودت آوردی. بعد که نگاه میکنم میبینم که چقدر کانسپت تایم و سن چقدر کانسپت های بیکار کردیه. یعنی انگار که من الان در این فاز از رشد شخصی خودمم، سن و اینا رو بریز دور. حالا میخوای در 90 سالگیت به یه جای قابل قبولی برای خودت برسی. من میدونی چرا 90 سالگی اون کارو میکنی؟ یعنی من به این قضیه فکر کردم از هوش دیگه نیست انگار، دیگه انگاری که آقا خسته شدم دیگه. I don't want to give it a chance. like میدونی پذیرشت میره بالا. یعنی اینجوری که دیگه آقا بذار این بار بشه دیگه. یعنی مثلا من الان خودم یه مقداری مثلا کمتر اون اگریسیونس رو دارم، اینجوری که آقا بذار این یکی بشه دیگه. میدونی یعنی یکم داری خودت حالا به قول معروف داری از جلوی راه خودت میری کنار به اصطلاح. دقیقاً اون پذیرش است. یکی پریروز با یکی از بچه‌ها داشتیم یه بازی واسه سازمانی طراحی می‌کردیم، گفتش که آدما که از در میان تو بهشون میگیم که مهمترین فاکتور روانشناختی سازمان موفق چیه که آدما رو به چالش بکشیم. تو به نظرت چیه؟ سوال تو بگو. مهمترین فاکتور روانشناختی آدمای یک سازمان موفق، یه خصوصیت شخصی خصوصیت یا بینشون، یعنی ارتباطات جوابش مثلا میتونه شخصی باشه. شخصی در افراد، اینی که پذیرش، اینی که خودشون فلادن. خب الان تو میگی الان نظر تو اینه که پذیرشه. من اون موقع فکر کردم گفتم همدلی یا امپاتیه. یعنی اصلا چیزی هم نمیخواد بپذیره ولی حداقل بتونه خودشو جای طرف بذاره. یکی دیگه از بچه‌ها مثلا گفته بود توجهشون به هم دیگه است. این جواب این سوال انقدر میتونه تنوع داشته باشه در آدما، ولی میخوام بگم که مسئله همینجاست که ما اینا رو در بیاریم که یه سری چیزا برگردیم به کیسای خودمون، کیسای زمان ما. چرا مثلا سراوا کار نکرد؟ من میگم کار نکرد. چرا آواته کار نکرد؟ آخه من زیر عکس اینستات هم خوندم یه چیزی. آره به نظر من واقع بینی مهمترین خصوصیت آدمای موفقه. حداقل منی که نبودم این خیلی برام پررنگه. برعکس واقع بینی میشه سوگیری به سمت خوشبینی یا بدبینی، اپتیمیسم بایاس، پسیمیسم بایاس. و تو بسیار آدمایی میبینی که وقتی میخوان گل تعریف بکنن برای خودشون 2 برابر 3 برابر توانشون فکر میکنن میتونن بزنن. نمونهش اینجا نشسته. اون نقطه از زندگی که ما یه مقداری میتونیم واقعی نگاه بکنیم به اشکالاتمون، بشینیم سر این میزه به جای اینکه به در و دیوار و مملکت و حکومت گیر بدیم، خودمون رو کیس بکنیم. این یه نقطه مچوریتی به نظر من خیلی ارزشمنده. تازه اون زمان شروع میشه دیدن و کشف اشکاله. چون واقعا ولی کار قبول داری زمانی میتونی این کارو بکنی. یعنی من خودم اتفاقا الان این همه ادعا کردم که من اینجوریم ولی من از اینام که میتونی بشینی جلوی من و تا صبح برای من
از اشکالات من بگی و من اینجام که دمت گرم اینم گفتی، دمت گرم اونم گفتی، چون آره یادمه. میدونم هم شخصی نیست، هم خودم سعی میکنم که دارم خودم رو شیپ میدم دیگه. من نه خودم ولی یه باند خوبی بین ما بود که این کارو میکردیم با هم. همینو میخوام بگم. آره. من میگم یه آدمی که واقعا داره رنج میبره رو بشین جلوش اینجوری باهاش صحبت کنی نمیشه، به خاطر اینکه من فکر میکنم شاید مثلا من احساس میکنم میتونم بشینم اینجوری راحت فیدبک منفی از یکی بگیرم راجع به خودم، به خاطر اینکه اول اصلا احساس میکنم که یارو با کلیت منو دیگه نمیخواد زیر سوال ببره. من دنبال اثبات شدن نیستم، یه تیکه کارو میخواد فیکس بکنه. در صورتی که تو با یه نفر که خیلی فلاده یه تیکش هم بگی اون به خودش میگیره. یعنی اینجوری که آقا من که هنوز ثابت شده یعنی مثلا تو میتونی بری به رونالدو یه اشتباهشو بگی، ولی به آدمی که فوتبالش بده بهش بگی اصلاش خورد میشه. من میخوام یه چیزی روی این اضافه بکنم. من خیلی شنیدم تو این سالها کوچ‌های مختلف، دوره‌های مختلف که میگفتن که تو چیز کن، همبرگری بکن، فیدبک و دورش مثلا یه کمی اول طرف آروم کن، نرم کن، خوبیاشو بگو، بعد وسطش یکی هم چیز بده، نقد بکن، بعد دوباره خوب بگو. ببین راستشو بخوای این از اون جاهاییه که میگم یه کمی داستان دور از فرهنگ ما یا اصلا دور از واقعیت. من بخوام به تو فیدبک بدم زمانی کار میکنه که تو رو دوست داشته باشم. یعنی بتونی قائل باشی که به اینکه در آدم‌ها چیزایی پیدا بکنی که دوستشون داشته باشی. این جمله ممکنه خیلی به نظر بعضیا عجیب غریب باشه، ولی به نظر من تو تا آدما رو دوست نداشته باشی، بهشون عشق نورزی، با تمام تاریکیایی که دارن، حتی خودتو، اگه بتونی اون قسمت یه چیزی در خود پیدا بکنی که باهاش دوست باشی، حالا تو فرض کن یکی هی بخواد خودشو نقد بکنه، هی بخواد خودشو سرزنش بکنه، در نمیاد، رشد در نمیاد. من از سهیل علوی یک تصویری بسازم که اکراه داشته باشم بهش، به خاطر لحنش، به خاطر مدل برخورد کردنش، ولی اگه بتونم اون قسمتی رو ببینم که سهیل علوی جذابه که من می‌دیدمش، مثل خیلی دیگه که کنارم بودن میتونستم راحت بهت فیدبک بدم و توی امنیت ما به هم نمیخورد هیچ وقت. اصلا یکی از دلایلی که این حرفی که زدی باید دوستش داشته باشی اینه که حتی لزوما تو اگه واقعا دوستش داشته باشی پس واقعا میخوای که فیدبک به صورت کار کنه. پس حتی شده روش تو عوض میکنی که فیدبک کار کنه. دقیقاً. یعنی تمامه. حالا من یه 3 سالیه که نمیدونم میدونی یا نه، ولی رفتم اینقدر احساس نیاز میکردم رفتم کاگنیتیو سایکولوژی خوندم تو ایران. بعد متوجه شدم که صورت آدما، حرکات چهره، اینا تو مغز تو یه نقطه‌ای هست در مغز میانیت که بر اساس اینها شروع میکنه تفسیر کردن اینکه حس طرف مقابل به من چیه. یعنی بدونی که تو بفهمی اِوولوشن، تکامل در مغز سهیل علوی داره از صورت کاوه احساس امنیت یا عدم امنیت میکنه. خب من وقتی که از درون میدونم که تو رو دوست دارم و میدونم که میخوام با هم چیزی بسازیم، صورتم من اینو ساپورت میکنه، ابروام، لحنم، همه چی. ولی آدم فیک به راحتی فیک بودنش معلوم میشه. این سوال من میگم سوال به خودم چرا خودم کی اسم خودش اشتباهی. آخه من تو دوستان سوال خیلی دارم. کاوه میدونی من مشکلم ولی با این قضیه چیه؟ این داستانو پیکسار هم اون مدیر پیکسار راجعش صحبت میکنه، اونم بحث رادیکال کندر رو خیلی دارن. یعنی یه تاک خیلی جالب هست که راجع به همین موضوع اینه که مثلا ما وقتی داشتیم توی استوری رو میساختیم، وقتی داشتیم میساختیم، چقدر دیزاینرها سریع به هم فیدبک باید بدن و دیزاینر هم دوست نداره فیدبک سریع بده تا کار تموم نشده که جاج نشه و اینا. و چقدر مثلا این داستانا دارن که جزء یکی از ولیوهای کمپانی، جزء یکی از ارزش‌های کمپانی رادیکال کندر داشتنه. صراحت تمام عیار. صراحت تمام عیار. آفرین. ترجمهش. من حالا اینی که دارم میگم چرا اینا، چون میگم دیگه مثلا ما اینجوری بهمون یاد میدن آقا میخوای فیدبک بدی یه 2 تا چیز خوب بگو، یه تعریفی بکن، یه تمجیدی بگو، بد بگو. خیلی فیکه، خیلی فیکه، ولی عملا جای خیلی جا کار میکنه. آره. ولی نکتهش اینه که برای من اینجا قضیه جا نیافتاده تا به امروز، تا به الان. چرا؟ به خاطر اینکه احساس میکنم من اینطوری ولی گرو نکردم. یعنی اینی که تو مثلا میگی که مثلا تو به صورت من اتفاقا با من موقعی که مثلا توی تینیجین بودم داشتم توی این استارتاپ‌ها میرفتم کار میکردم، اتفاقا مثلا مال من اینجوری بود که فیدبکی که من گرفتم که خودم تبدیل شدم به یه آدمی که الان اونطوریه ولی دارم الان با صحبت میکنم که چیکار کنم بهتر کار کنم، بود که مثلا من یه کاری دیزاین میکردم، یارو میگفت این شت چیه ساختی، برو یکی دیگه بزن. من اینجوری که ای بابا و من پوستم کلوف شد. و بعد من الان مثلا با دیزاینر خودم صحبت میکنم همین کارو میکنم، اینجوری که این چیه، برو یکی دیگه بزن. بعد یارو میریزه و هم یارو میره با HR صحبت میکنه، یارو اینجوری که داداش. تو باید اینو در نظر بگیری سهیل که آدم‌ها
اصلا بحث کاوه این روزا اینه که من میگم به روان آدمه، به اون بلک باکس مغزش هم یه دقتی بکنیم موقع قانون و قاعده چیدن واسه سازمان. آدم ها از بعد و کودکیشون با در یه شرایطی بزرگ میشن که والدشون، مادرشون، پدرشون یک امنیت ها و عدم امنیت هایی واسه شون میسازه که این اینجا خودشون نشون میده. تو به هر کسی نمیتونی اینجوری بگی. تو اتچمنت یا دلبستگی ایمنی تجربه کردی، اگه کسی هم بهت گفت شت ساختی، از اعتماد به نفس بالا به ریشت خودم محکمه. آره ریشت محکمه و تکونی میخوری برمیگردی. ولی خیلی اون ریشه در کودکی ناامن شکل میگیره. حالا ما دلبستگی مختلف داریم، ایمن داریم، استرابی داریم، اجتنابی داریم. خب دلبستگیش اجتنابیه، یعنی همش اجتناب میکنه در رابطه، طرفشو تنها میذاره، به اون احساس عدم امنیت میده. یکی استرابیه، هم میگه اساس من ناراحتی، با من قهری. خب این یعنی تا به طرف یه چیزی بگی طرفو نابود کردی و تو باید به اون از لیدر باید واقعا سایکولوژیست باشی. همینو میگم ما اصلا خیلی وقت کاوه مشکل من پروداکت ساختن نیست، آفرین. خیلی وقته آدمان. آدمان دقیقاً. به نظرم اینه واقعا، اگه بخواد آدم تنهایی کار نکنه مجبوره که خیلی درگیر آدما بشه و از همه سخت‌تر اینه که تو و آدما اون طرف یه مسائلی داری، این طرف یه مسائلی داره. اگه تیم هایبرید داشته باشی میبینی که با اونا باید یه استایلی مدیریت و رهبری کنی، با اینا یه جوری. تو تجربهشو داری دیگه. آره الان و واقعا چالنجینگ، یعنی فکر کنم این صحبتو داره از همونجا الان برای من میاد. آه. خیلی چالنجینگه. یکی ریموت بودن فوق العاده چالنجینگه. دو تا چالش خیلی گنده من الان دارم. یکی این که من الان استارتاپ پنجم ششم راحت تر که نشده سخت تر که شده. این یعنی هیچ انگار نه انگار که بگی اینو دیگه بلدی، اینو دیگه بلدی، اینو دیگه بلدی. همش چیزای جدید، همش جدیده، همش هم فرمت جدیده. یعنی یه کار قبلی، یه کار تکراری هم ولی توی یه فرمت جدیده. میدونیم مثل که یه جاده‌ای که همیشه رانندگی کردی ولی با یه ماشین جدید داری رانندگی می‌کنی، باز فرق داره باز. و دو تا چالش بزرگ من، یکیش ریموته. اصلا خیلی فرق داره بازی، خیلی فرق داره بازی و آدمای متفاوتی میخواد. اصلا آدمایی که اونرشیپ بالاتری دارن، فرو بگی میره فرهزاد، مگر اینکه باید بشینی یه کتاب داکیومنتیشنی باید بنویسی که به جایی که اونو بنویسی خود کاره رو میکنی. پس یکی اینه. دو، منی که الان یه سری تیمم مثلا 10 15 درصدش ایرانیان، تفاوت با ایرانی کار کردن و تفاوت با کسی که فارسی زبان نیست کار کردن. آفرین. و با فارسی زبانه بحث ایرانی بودنه فکر نکنم باشه، بحث کالچر نیست، شاید بحث شاید چرا بحث کالچر هم باشه. با ایرانی من میرم تو جلسه اینجوری هم که داشت چه خبر، چیکار کردی، این چی شد، اون اینجوری بزن، اونجوری، اینم اینجوری، که اینجوری داریم حرف میزنیم با هم و خیلی ترانسفر کانسپت ها سریع‌تره. یعنی اصلا ما از کلمه اصلا استفاده نمی‌کنیم. شاید واسه همین میگم لنگویج نیست. آفرین، بین خطوطه. آره یعنی مثلا من میخوام بگم این دیزاینر خیلی زایست داشتی، میدونی اینجوری به یارو مفهومو رسوندم و خودش هم فهمیده و اینا. حالا من همین جمله رو بخوام برم توی با یه دیزاینر غیر ایرانی بگم، من نمیتونم بگم این دیزاین زای است. What do you think is wrong with this؟ نمیدونم هاچی، قشنگ نیست. Is there anything we can do to make it آره better؟ اصلا بعد دقیقاً میره به اون مثلا من آچمز میشم برای فیدبک دادن، میدونی اینجوری که آقا خوب نیست دیگه. من نمیفهمم. مشکل اینجاست که حالا یکی از جذاب‌ترین قسمت‌های مدیریت این چیزه، این مدل‌های فرهنگ میاد فرهنگا رو دسته‌بندی میکنه. بعضی از فرهنگا لو کانتکسته، خیلی کانتکست درگیر نمیکنه، معنی رو با کلمه میرسونه. بعضی های کانتکسته، یعنی کانتکست میاد معنی یه جمله رو تو این کانتکست این میکنه، توی یه کانتکست دیگه اون میکنه. مثلا تو ممکنه یه نوع معمولی بگی ولی واسه یه ایرانی همون نوع رو وقتی صورتتو اینجوری میکنی یه معنی میده، وقتی که لبخند میزنی یه معنی دیگه میده. این های کانتکست. حالا تو اون فرهنگ تو میتونی به طرف بگی که I don't think it's working، اون حرف دیگه برداشت نمیکنه، میگه اوکی به نظرش جواب نمیده و میرم درستش میکنم. حالا تو به ایرانی بگو فکر میکنم که کار نمیکنه، حالا این میگه که نکنه منظورش اینه که من کلا ناکارآمدم، یا نکنه منظورش اینه که الان حالش خوب نیست با من میخواد حال منو بگیره. این فرقه باعث میشه که فرهنگ ها، این تازه یه فاکتور بود، میگن فرهنگ ها مذکر و مؤنث هم بر اساس اینکه روی رشد آدما تمرکز دارن یا بر اساس جاه طلبی. فرهنگ ها هایرارکی ان یا لو هایرارکی ان و 5 6 تا فاکتور رو میگن که من واقعا نمیدونم با این چیزی که تو میگی ریموت باشی
دایورسیتی فرهنگی هم داشته باشی و خواستگاهایی که نشستن توش، اینا کنار هم دیگه تو تجربه موفقی دیدی؟ خب الان کمپانیایی مثل خیلی از کمپانی‌ها مثل ایر بی ام بی و اینا مثلا خب ریموت شدن کامل و اینا. برای من ایرانی تجربه اول و تجربه فوق العاده چالنجینگه، خیلی چالنجینگه. ولی مثلا من نگاه که میکنم مثلا استیو جابز این چالش رو رد کرد ایونچوالی، یعنی وقتی که از اپل انداختنش بیرون و وقتی رفت نکست و وقتی یه لاست اینترویو بود من داشتم ازش نگاه میکردم، ازش پرسیدن که بزرگترین اتفاقی که برات افتاد چی بود، گفتش که من نگاه خیلی بلند تری نسبت به روابطم با آدما دیگه نگاه میکنم. چون استیو جابز معروف بود به آدما رو تو آسانسور اخراج کردن و آره. آدم اسهولی بودن و بد صحبت کردن، اینجا وضعش برو بیرون از اینجا، و که شاید اولین ریاکشن منم به همه موضوع اینه. ولی اون اینجوریه که آقا من قراره با این آدم کار کنم برای مدت زیادی، من قراره با این آدم کارها بکنیم و نیاز دارم یکم لانگ ترم تر نگاه کنم. البته با هم بزرگترین مشکل اینه که من همون حرفی همون اول زدم، من هنوز کلیت رو قبول نکردم که ببینم میخوام اینوست کنم با را بیام یا نه. میدونی به خاطر اینکه کمپانی، ببین شاید کاوه، من میگم دیگه ما همش یه جورایی الان راجع به آدم‌ها حرف میزنیم و رابطه با آدم‌ها و اصلا دیگه بحث واقعا ساخت پروداکت و ساخت محصول و اینا اصلا نیست. خیلی وقت نیست. همینه بحث رابطه. واسه همینه یکی میاد میگه پول داره بچه پول داره و ندادش، اصلا پول هم داشته باشه این چالنج‌ها هست. این داستانا هست. و شاید مثلا توی کمپانی یه مقداری، ببین مثلا من واقعا همیشه دنبال یه پروسه‌ای بودم که نمیشه یه جورایی. میشه آیا قبل از اینکه یه نفر رو هایر کنی فول تایم یه ماه باش کار بکنی؟ نه انگار نمیشه، یعنی باید هایر بشه یارو، اصلا نمیشه. من اگه بتونم یه همچین مدلی پیدا کنم که با آدم بتونم یه ماه کار بکنم، حالا به عنوان کانترکتور، به عنوان فریلنسر، که آدما ولی پوزیشناشون اونجوری نیستن، اینجوری بهم بگو یا من بیام اینجا برم اونجا، این خیلی راحت تر میشه. ما چون خیلی رندوم به هم وصل میشیم، این داستانی که اون میخواد رپ بزنه راک بزنه خیلی اتفاق میفته. اینجا اون تجربه مهمه که من و تو و خیلیای دیگه درد کشیدیم بابتش، که تجربه ریکروتمنت، تجربه جذبه. چقدر جذب انجام دادی که جواب نداده؟ من که خیلی. تو هر روز داره اتفاق میفته. خب بعد اون 4 نفر رو که آوردم نشستیم با هم دیگه، کرایتریای جذبمون یکم تغییر دادیم، بازم مثلا 40% موفقیت شد 60%. پس مثل چیز میمونه دیگه. آخه طولم میکشه تا فیدبک بگیری که آیا ساکسس ریتت بالا بوده یا نه. اصلا چجوری میخوای آدما رو محک بزنی، به قول آمریکا اسید تست بکنی؟ با چی میخوای اسید تست بکنی؟ آدمای پیچیده‌ای که هر روز یه چیز جدیدی رو میکنن، تو چطوری میخوای؟ با چه تستی میخوای؟ ولی خب اینجوری نیستش که ما بگیم که هیچی نداریم. چرا؟ تا یه حدیش مسئولیتش با ماست. مثلا کاری که ما الان میکنیم اینه که توی وهله اول خب یه سری کرایتریا داریم که میبینیم این آدمه برای پروداکت دیزاینر اینا رو باید داشته باشه. بعد مرحله دوم میبینیم که یه سری سافت اسکیل ها تو شرکت ما خیلی مهمه، تست میکنیم با تستای مثلا EQشو میبینیم فلان. بعدش هم میریم رو بحث‌های اتیکس که یه جوری دیگه اونجا واقعا دیگه مهمترین مسئله است که میتونه طرفو از شرکت دور بکنه. مثلا میگم کسی باشه که تجربه من تو خیلی شرکت‌ها از هر دو سر طیف، یا با آدمای مذهبی خیلی مشکل داشته باشه به عنوان یه نوع دیگر، یا با آدمای مذهبی روشون تعصب داشته باشه. من جایی کار کردم که میگفتن کسی که چادر میپوشیده ما از اول ردش کرده بودیم توی ایران خودم، و تو جایی هم کار کردم که دخترها رو استخدام نمی‌کرد. نه ما میکس داشتیم ریحون، من هیچ وقت همچین چیزی نداشتم. دقیقاً تو همینجوری میکس داشتی، چون خیلی برمیگرده به استایل تو. میخوام بگم که توی این شرایط تو آدمی که اینجوری فکر میکنه، اکستریم فکر میکنه، که بیاری تو سازمانت بدترین خیانت رو کردی. بعدش بحث سافت سکیلز و بعدش هم بحث تکنیکاله. اینا دیگه حالا من ساکسس ریت هم فکر میکردم خیلی بالاست، بالا بود آخه، ولی فیلیر ریت هم آخه اینقدر داره میره بالا که داره رکورد ساکسس هم میزنه. ولی من مثلا بگم من چیکار میکنم که نمیدونم اسکیلش نمیتونی اینو بکنی مگر که همیشه خودت بخوای مصاحبه بکنی. اسکیل نمیشه بعضی وقتا، نمیشه. آره. واسه همین الان بزرگترین کمپانی دنیا هم بره خیلی احمقانه از پروسسش. ولی مثلا من خیلی دیتیل اورینتد ترم. مثلا من
من به قول معروف دیدی میگن دهنش رو واس کنه 10 تا بزنم میفهمی، ولی مثلا مال من اینطوری که من اصلا اتفاقا اینترویو اولا که هر موقع میرم تو اینترویو که با اچ آر هم چالش دارم، چون مثلا اچ آر با من مثلا یعنی من نصفش اصلا به اچ آر نمیگم دارم صحبت میکنم، یا از پروسس اچ آر میبرمش بیرون که جزء اچ آر، چون من اولین صحبت اصلا نمیخوام اسمش اینترویو باشه. یعنی اینجوریه که آقا این صحبتی که الان داریم ما میکنیم با هم، من و تو میخوایم یه صحبت فوق العاده دوستانه داشته باشیم، بعد ما هم کافی بخوریم و اصلا اسمش مصاحبه، اصلا مچ میکینگه، میدونی؟ بعد هم من دارم به تو میگم که من باید تو انتخاب، هم تو باید من انتخاب بکنی. اصلا یه رابطه دو طرفه است. و بعد من اصلا بحثم اینه که آهنگ چی گوش میکنی، کجا میری، رفیقات چطورین. من کالچر فیت بودن خیلی اول چجوری اینترپرت میکنی، چجوری تفسیر میکنی نتیجه؟ من آفرین اصلا من بزرگترین مشکلم اینه که الان حالا به این میرسیم، الان مشکلمو اصلا بهت میگم آخرش چیه که بعد ببینیم چه جوری کارش میشه کرد. بعد مثلا اسکرینشو که شیر میکنه با من به اپای داره مثلا به من یه چیز دیگه نشون میده، ولی من دارم به اپای اینستاش دقت میکنم، دارم به کروم اکستنشناش دقت میکنم، دارم نگاه میکنم تو براوزرش چیا هست، دارم به بوک مارکاش نگاه میکنم، قاب گوشیش چقدر مرتبه. من همه اینا رو دارم نگاه میکنم تا ببینم مثلا چندیم با طرف مقابلمون. و آخرش که یکی میاد مثلا یا اچ آر بهم میگه چی خوب بود، من روم که نمیشه میگم داشت مثلا این اکستنشن رو داشتم. واسه همین یه جورایی شده که دیگه مثلا من معروف شدم به این که آقا بریم از سهیل بپرسیم که مثلا یارو خوب بود یا نه، بریم بپرسیم این کارا رو بکنیم یا نه. چرا از سهیل بپرسیم؟ چون سهیل اینتویشنش خوبه. آره بعد این کلمه اینتویشنش خوبه یه جورایی از حالت پوزیتیو داره تبدیل میشه به یه حالت نگاتیو. چرا؟ به خاطر اینکه نمیدونین چرا، ولی میدونه حتما دیگه. یعنی یارو نمیفهمه چی کار داره میکنه، نمیفهمه چجوری میجر باید بکنه. یعنی من خوشم نمیاد از اینکه بگن آقا سهیل مثلا اینتویشنش قویه، میدونی؟ به خاطر اینکه چون نمیتونی تعریفش کنی که چرا، اون وقت شبیه میشه آقا چون نمیفهمه این فکر میکنه که خوبه. یعنی یه همچین معنایی داره پیدا میکنه، یه جور توهم ماننده ها. آره ولی میدونی که اینتویشن، چون موضوع تز منم بحث تصمیم گیریه توی علوم شناختی، اینتویتیو دیسیژن میکینگ گونه‌ای که روز به روز داره جاشو پس میگیره از دیتا دریون. آفرین. آره. من که از اول دیتا دریون نبودم و نخواهم هم فکر کنم بود. دلیلم دارم. اولا اون دیتا دریونی که ما صحبت میکنیم با این دیتا دریونی که 4 بار گوگل رو باتنت کلیک کرده فرق میکنه. خیلی. دو اینکه تو فقط دیتایی داری میبینی که کالکت کردی. من اصلا من اصلا یکی از موزل اصلا کمپانی میان به ما میگن که آقا مشتری که اومدن با ما صحبت کردن این فیچرها رو خواستن و بریم این فیچرها رو بزنیم. من همش اینجوریم که اونایی که پروداکت ما رو اصلا نخواستن چی؟ کی اونا رو اونی که اصلا اومد وبسایت رو دید اصلا کانتکت هم نکرد گفت اصلا این مال ما نیست چی؟ تو رفتی اون درصدی اتفاقا پیدا کردی که اتفاقا من دنبال اینم که چرا اومده تو این همه. من اینو از تو فانلم آوردمش رو مارکتینگ پیجم، آوردمش رو لندینگ پیجم، آوردم 4 دقیقه نگرش داشتم، رفته صفحه فیچرمو چک کرده، رفته صفحه پرایسینگمو چک. من اینو میخوام ببینم چرا نیومده. اینی که تو رفتی باهاش صحبت کردی گفتی من اینو میخوام که من این به دردم نمیخوره که. دقیقاً. یعنی دیتا ها میدونی اونجوری تو با شهودت داری در یک فرایند ناخودآگاه همون دیتا ها رو جمع میکنی، خیلی هم عمیق‌تر و غنی‌تر از جای متنوع بیشتر، ولی تو نمیدونی چطوری داره اتفاق میفته چون مغز رو کامل نمیشناسی، ولی داری نگاه میکنی از مدل بادی لنگویج طرف، اینا همه داری دیتا میگیری، ولی شاید خیلی خودآگاهانه و چیز نباشه، ارادی نباشه. آره. من خودمو من اصلا تمام تصمیمام راجع به خودمه. من انقدر از اینکه بری برای بقیه با دیگه تصمیم گیری بدم میاد. مثلا تیم مارکتینگ داره ادز اینستاگرام داره درست میکنه. درست. یه چیزی ساخته بحثم آقا این رنگ باید تینتش اونقدر باشه. من اصلا کاری ببینم، من نگاه میکنم، من اینجوریه که آقا این الان تو اینستاگرام من بیاد how would I feel، من چه احساسی خواهم داشت. من اصلا کاری ندارم چی دارید میگی like I don't think like. ولی خب اینم باید بپذیرم آدم متفاوتن، یعنی خیلی از آدما مثل من نیستن واقعا، مثل که عدرا قرمز میکنی کار میکنه. ولی خب من نمیخوام اون کمپانی باشم که عدرا قرمز میکنه. واسه همین اپل خیلی کمپانی ماجیکالیه، یه کارایی کرده که تو خیلی کمپانی‌ها نمی‌کنن اون کارو. نخواهی کرد تو اجازه نه انقدر وقت میذاری که کرو دیوایس تو انقدر بکنی، میری اون فیچره که حضرت خواستن رو میزنی اون وسط. اصلا تنها کمپانی که اصلا چیزی که برای خودش دوست داره بسازه رو داره میسازه و آخرم توی لانگ ترم کار کرد. مایکروسافت اونی بود که چیزی که مردم می‌خواستن رو رفت ساخت. یعنی آقا ما اینو می‌خوایم، ما این چی می‌خواین، چه نرم افزار چی می‌خواین، ما بریم بسازیم. این مایکروسافت
اپل اونه که آقا من میرم اونی که خودمون که دوست دارم اون برای خودم میسازم. من دوست دارم اونی که خودم دوست دارم بسازم. من مطمئنم که من نمیرم من این پادکست رو برای بقیه نمیسازم که من اینجا آقا من کانورسیشنم با یکی از دوستای خودم دارم صحبت میکنم، دوست داری گوش کن. ایونچولی پراببلی فکر میکنم حتی بیشتر جواب بده از اون ورژنی که تو داری به حرف همه گوش میکنی و این چی میخوان. جالب. این جواب یکی از سوالای این روزای منه که وقتی میگیم دیزاین و هیومن سنتر دیزاین یا یوزر سنتر دیزاین، طراحی کاربر محور، این به این معنی نیستش که بری ببینی اون چی میخواد، میخواد و همونا رو براش درست بکنی. بعضی وقتا بهترین راه راضی کردن آدما اون نیست که اون چیزی که میخوان رو بهشون بدی. مثالش اینه که یه بچه کوچیک ممکنه خیلی چیزا بخواد. آدم همین مثال بزنم. آره، چون من میدونی دیگه خودم هم یه دختر کوچیک دارم، این واسم خیلی ملموسه. ولی ضرورتش چیه؟ نسستیش چیه؟ اون چیزی که اینو فهمیدن شاید برمیگره به روش تو. یعنی اینکه من یه تجربه زیسته‌ای دارم که یه ضرورت‌هایی در وجود خودم به صورت اصیل وجود داره. اگه به اونا برسم احتمالاً آدمای دیگه‌ای هم به این ضرورت پی میبرن، چون من به ضرورت خودم خیلی آگاهانه و با صداقت دارم میپردازم، به جای اینکه برم بگم که هر customer is king user is king، هر چی میگه بله شما درست میگید، الان براتون اینو میذارم، این فیچر هم میذارم، اون فیچر هم میذارم، نمیشه دیگه. بعد اینا آخه کوانتیفای کردنش راحته. آره. کوانتیفای کردن دیلایت سخته. آقا من این آقا میری رفتی مغازه 2 تا لیوان کنار همه، چرا اونو میخری؟ قیمتش کمپانی اینه دیگه، کمپانی دارن راجع به پرایسش صحبت میکنن، راجع به که این فیچر رو داره، این یکی لبه داره و یکی نه، اینجوری دارن صحبت میکنن. هیچکی نمیاد ولی بگی که ولی من با این حال کردم، من اینو برداشتم. میدونی؟ و کلا تو نتفلیکس مثلا وقتی میخوان رودمپ و پروداکتشون رو گروم بکنن، یعنی میخواد مثلا اسپرینت بعدی رو بچینن، از 4 تا باکت فیچر برمی‌دارن. یکیش فیچر کاستومر ریکوست، یکیش فیچر باگز، یکیش فیچر چیزایی که فیچر ریکوسته، یکیش دیلایته. خب که دیلایت رو خودشون برمی‌دارن، یعنی میگه ما از این باکت‌ها که داریم برمی‌داریم، از باکت باگز و کاستومر ریکوست و ریکوسته که خودمون تو پلن خودمون بوده. آره یه دونه فیچر ریکوست، یه دونه هم که خودشون از قبل میدونستن، از قبل داشتن باید درست بکنن و ایمپروومنت، یه دونهش ایمپروومنت و یه دونهش هم دیلایت. این دیلایت رو مثلا نتفلیکس خیلی یه پروداکت دیزاین دیسکاشنش هم گوش می‌کردم، میگفت ما اتفاقا آخه دیدی مثلا میری تو نتفلیکس مثلا بیشتر کمپانی هم که اومدن با دیزاین، یعنی با شور دیزاین اومدن. دراپ باکس، نتفلیکس، همه اینا با شور دیزاین اومدن. با اینکه یکیش فایل ترانسفر کمپانیه، یکیش ویدیو کمپانیه، ولی مثلا تو نتفلیکس بین این فیلم‌ها که این میری، این انیمیشنه که اینا رو کی میاد کوانتایز بکنه بگه آقا این فیچر دیلایته و این باید پروداکت، باید اینم باید تو رودمپ بیاد. یکی از دیلایتینگ ترین کاراشون اون ریکامندیشن هست. من همیشه آدم در انتخاب فیلم بعدی توی دنیای شلوغ دچار مشکل، ولی درست میگی. من فکر می‌کنم همش دیتا نیست، خیلیاش دیلایت هست که از دل خودمون طرف مثلا فیدبک هم بگیری. ممکنه بذار مثلا فرق 2 تا کمپانی مختلف برات بگم. نتفلیکس به قول خود ریکامندیشن انجین، فرقش اینه که اگه من و تو احتمالاً مثلا نتفلیکس رو ساخته بودیم، تنها کاری که می‌کردیم مثلا ریکامندیشن انجین می‌آوردیم، همون اول سورت می‌کردیم، میگفتیم آقا چون من فکر می‌کنم تو اینا رو دوست داری، با فقط سورته، این اول اینا رو ببین. نتفلیکس ولی چیکار کرده؟ اومده گفته که آقا می‌خوای پاپ فیکشن نگاه بکنی، من کارگردانش رو دوست دارم، کانتنت تارنتینو رو دوست دارم، تو بازیگرش رو مثلا دوست داری، ساموئل جکسون رو مثلا دوست داری، کاوری که من می‌بینم کاور کاور تارنتینو، تو کاور ساموئل جکسون رو میبینی. یعنی من و تو اکزیکیوشن هم متفاوتی. من و تو میومدیم سورت فقط میکردیم، میگفتیم آقا من فیلم اینو دوست داری، ولی چون من هیستوری رو میدونم، من همون فیلم پالپ فیکشن رو دارم بهت نشون میدم، ولی من با کاور ا مووی بای تارنتینو بهت نشون میدم، به تو ا مووی استارینگ ساموئل جکسون نشون میدم. فکر کن تریلرش هم مثلا انتخاب بکنه. همینه، یعنی اینطوری متفاوته. آره و یه کمی هم چیز دیگه، این علمی که ما از اول صحبتمون میگیم داریم راجعش صحبت میکنیم، بر اساس شناخت مدل تصمیم گیری آدما میتونه خیلی روشون کار بکنه. مثلا ما راجع 2 تا سایت داریم صحبت میکنیم، یکی این که اول شناخت مشکل که اونم من میگم اینتویشنیه، حتی اکزیکیوشنش، حالا این فیچر رو هم فهمیدی، حالا چه جوری میخوای اکزیکیوتش کنی. این من احساس میکنم تو استارتاپ ها به معنی چیزی که ما فهمیدیم
فوکسه خیلی رو واته و رو هوا نیست، یعنی رو چی بسازیم خیلی زیاده ولی چه جوری بسازیم نیست. من اصلا تو بازی چجوری من تو بازی واته نیستم و این باعث میشه یواش یواش بخوای بگی که شاید بیگ پیکچر هم نگاه نمی‌کنی، که حرف درستی هم هست. یعنی من انقدری تو کمپانیم دی تو دی بیسیس هم دارم با دیزاینرام سر یو آی بحث میکنم که اصلا استراتژی که مثلا داریم چی کار میکنیم در به کجا میریم دارم میس میدم اصلا. خب این استایل توئه دیگه، این استایل منه، ولی یاد گرفتم دلیگیتش بکنم. آقا من محسن این، پس محسن این با تو، سیاوش اونم با تو. اتفاقا محسن خیلی بیگ پیکچری خوبه. یعنی میتونه به کنار هم دیگه ببینه، یه جنبندی کلی درست بکنه. کار کردم باش دیگه تو آواتک به هر حال. این چالش های منه. حالا این چون به قول تو حالا داری میگی آقا تو به یه شوری رسیدی، این هوا اگه کار دست تو باشه کار ردیفه، ولی you need to work with a lot of people. با آدم خیلی زیادی باید کار بکنی و احساس میکنی بد عادت هم شدیم. من از یه طرف دیگه یه عادت بد اینه که تو فکر میکنی تجربت زیاده، فکر میکنی که کمپانی 4 5 تو میخوای این کار فیچره رو که 20 بارم تو زندگی زدی رو دیگه میخوای 5 دقیقه بکنی دیگه. بعد حالا با یه آدم جدید، با یه تیم جدید داری میکنی، اینجوریه که خیلی طول فکر کنم بازی کامپرومایز رو من دارم یاد میگیرم تازه. ترید آف میکنی. ترید آف. آره فکر میکنم هر چقدر سریعتر بتونی سفت نشی و اینا رو راحت یاد بگیری، سرعت رشد میره بالاتر. نه یعنی تو اگه به خودت میگی که خب کاش که مثلا 2 تا استارتاپ زودتر من وا داده بودم و کنار الان هم یه جورایی همینطوریه. یعنی مثلا من الان دیگه اون دیتیل گیر دادن رو ول کردم. اتفاقا یه چیز کلانکی زشت داریم میدیم بیرون، ولی هی داریم میدیم بیرون، هم داریم مشتری میگیم تا حالا سر فرصت بریم شاید سریز ای رو ریز کنیم بریم حالا اینا رو مثلا مشی درستش بکنیم و اینا. ولی خب این یه تضادی هم با خودته دیگه. یعنی مثلا من از یه طرف احساس میکنم دنیا قرار نیست باحاله، یعنی آره و باحاله، یعنی این بازی هم که نباید آیدیال باشه هم دوست دارم. اصلا the game is supposed to be not ideal. اصلا that's the game. میبینی همش برمیگرده به یه جایی که با چه ایدئولوژی داری زندگی میکنی. اصلا آیا قراره که همه چیز آرمانی باشه یا نه قراره که کنار بیای به قول تو ترید آف بکنی و اتفاقا اگه سوال اول دوم بلد نیستی بری سوال سوم چهارم که کل امتحانو فیل نکنی دیگه. من همیشه این مثال از یه استادی شنیدم، خیلی بهم کمک کرد. اشتباه داریم ولی گیر بکنیم رو اشتباهه، سوالای دیگه هم از دست میدیم که بلدیم. آره حتی یه جایی تو عذاب وجدان داری که چرا من اینجوریم، چرا این اشتباه میکنم، چرا این کاری که دوست ندارم میشه. بذار بشه دیگه. الان کاری نمیتونی بکنی جز اینکه خودتو خسته بکنی، سوالای بعدی هم نتونی جواب بدی. به خاطر همین چه خودت چه تیمت، من خیلی بین خود آدم و تیم آدم فرق نمیذارم. اینم خودت هم یکی از اعضای تیمت، ریسورست. اگه بلد باشی این قابلیت در یک رهبر باشه که بتونه خوبیای آدما رو خیلی بیاره بیرون. آره کار ببینه. آره آمپلیفای کردن خوبیاشونه. آره و اتفاقا بعدیاشونم بتونه بلد باشه که ببینه ولی نمیره بکنه تو چشمشون، مثلا برای خودش هم حتی. یعنی من اگه بعدیای این تیممو ببینم ناخودآگاه مدلم اکراه میده بهشون و اونا موتیویشنشون کم میشه و نسبت به منم رابطه خراب میشه. ولی باید قبول بکنم که خوبی است که داره واسه من کار میکنه. خیلی سخته ها. من همش میخواستم همه رو آدم کنم، درست بکنم، بگم که تلفظت اشتباهه، نقطه رو بعد جای گذاشتی، 2 کلمه بلد نیستی بنویسی، این چه دیزاین اسلاید پاورپوینتی. من میگم دیگه، من میگم تنها چیزی که من دارم آخرش یاد میگیرم جز این که از سر راه همه و خودت بری کنار هیچی دیگه نیست انگار. خیلی قشنگه. از سر راه خودت بری کنار. خیلی عبارت جذابیه. و این امیدوارم تو چیز بکنی، به اندازه کافی وقت واسه مثلا مدیتیشن و آرامش از طریق مراقبه و اینا داشته باشی، چون یکی از تنها راههایی که میشه آدم از سر راه خودش بره کنار همینه، مراقبه است. من مدیتیشن رو یه 2 سالی شروع کردم. یه دوره خیلی ریلیجیسلی هر روز این انجام میدادم و اینا. اولش هم با یه اپی شروع کردم به اسم اپ هد اسپیس. بله. که خیلی با پروداکت و دیزاینش خیلی حال کردم. اولش هم خود کسی هم که وایسشه مانکه اصلا اون پسره. و خب من طبق معمول با یه دیزاین خیلی اپ باحال که اصلا حال کردم با روانشناسی اپ، با اون ویژوالا، با ایناش.
منتهای مراتب بعد رفتم رو اپ کالم، مثلا یه مدت با اپ کالم کار کردم که حالا هم تو بک‌گراند آهنگ میذاشت و اینا، ولی از یه مدت به بعد دیدی که مدیتیشن هم اینه که با اینکه 2 سال داری میکنی هنوز تازه داری میفهمی مدیتیشن یعنی چی. آره. یعنی این نیست که مثلا بگی یا فهمیدی و داری یه کاری میکنی، یعنی هر روز دارم من یاد میگیرم که آها این یعنی مدیتیشن، یعنی این کارو داری میکنی. ولی جدیدن الان با چیز شروع کردم، با اپ سم هریس ویکینگ اپ که اصلا با یه اپروچ خیلی بهتری وارد این قضیه شده. یعنی 2 تا سکشن داره، یا تو میتونی دیلی مدیتیشن باش انجام بدی که حالا همین کاری که رو نفست و اینا که اورنس تو دوباره برگردون و بیا رو ببین، با خودت یه چکین بکن، مایندفول بشی. آره. و از یه طرف یه سری تاک و دیسکاشن کلی هم داره. رو آگاهی بخشیدن. آره. ولی یه چیزی که حالا یک کمی دیگه که این تفاوت بین 2 تا جغرافیا رو تجربه بکنی متوجه تأثیرش رو مدل کارت میشی. طبیعت چقدر زمان تو کنار کار میتونی برگردی به یه جای غیر انسانی، غیر آرتفیشال. پنجره که نگاه می‌کنی همش برج میبینی، چقدر طبیعت میبینی، اون خودش تو رو از سر راهت برمیداره و میکشن تو خودش. ولی به نظرم همونطور که گفتی کانسپت های اینجوری سالهای سال برای تو جای عمیق‌تر شدن داره و هیچ وقت مثل یه خط یادگیری به نقطه اتمام نمیرسه، فقط عمیق‌تر میشه اگه وقت بذاری واسش. این طبیعت رو داری میگی، من خیلی حالم بد بود یه دوره‌ای، الانم هست همچنان. احساس میکنم گیر کردم، احساس میکنم دارم درجا میزنم و بعد این درجا زدنه بدبختیش اینه که سرپاینیه، یعنی هی هر روزت که میگذره هر روزت حالت بدتر میشه، احساس میکنی پر پتانسیل و ایده و اینایی نمیتونی اجراش بکنی. و من رفتم مکزیک دیگه، یه 3 ماه قبل از اینکه بیام ایران من 3 ماه مکزیک بودم. اونجا آفتاب میزد، هوا خوب بود، طبیعت، من حالم خوب شد. بعد اتفاقا توی این فیلم اینسپشن یه قسمتی بود که این پدر لئوناردو دیکاپریو تو فیلم داشت، استاد دانشگاه بود، میره اونجا کلاس تموم شده بود و اینا، میگفت چرا هنوز اینجایی؟ تو یه سالن خیلی بزرگ بود، گفت I need a space to think. من احساس می‌کنم این طبیعت رو ما الان از همون گرفتن یه جورایی به زورم نمیشه، یعنی آخه ما یه جورایی یه مقداری حالا همه فکر می‌کنن با لپتاپ باید بری کار کنی و اینا، من اتفاقا ولی یه میخوام، من مثلا یه بند و بساط میخوام، من اتفاقا دورم طول و مول و اینا زیاد میخوام. این سخت از همون گرفتن گرونم شده. نمیشه بری یه جایی، یعنی خشکم بخوای بری با پیکنیک هم بخوای بری، انا همه چی واقعا هزینه داره. ولی راستشو بخوای یه مقداری هم اول بحثمون یه چیزی گفتی، هنر لذت بردن، هنر ایجاد کردن فضا، هنر ایجاد کردن رابطه، اینا همه هنره. همین تهرانش تو یه نقطه، هر نقطه‌ای که من بگی به فاصله 10 دقیقه میتونم تو رو بزنم به یه جایی که با یه طبیعتی بتونی قشنگ تراپی داشته باشی. از پارک پردیسان گرفته تا نمیدونم جنگلای سمت شرق تهران گرفته، وسط تهران تو خیابون یوسف آباد من یه جنگل میشناسم کنار تونل حکیم. بیشترش خودآگاهیه، یعنی تو اون لحظه بفهمی که الان وقتشه که این روتین در من به صورت یک عادت ایجاد بشه. من برای خودم مشکلم اینه که اون هابیتایی که در طی زمان تا 39 سالگی شکل گرفته رو چطوری میشه از 39 سالگی تا 40 سالگی یکم بچرخونیش. من الان بیشترین چیزی که احساس می‌کنم باید روش فوکس کنم، کار بکنم، اتفاقا قبل از اینکه بیای همینجوری داشتم یکم با خودم فکر می‌کردم که اگه قرار باشه یه مشکلی رو فکر بکنی داری و بتونی حلش بکنی بری جلو چیه. بعد اتفاقا داشتم به این فکر می‌کردم که من تو شروع کارا بد نیستم، یعنی شروعش میکنم همیشه تو اسکیلش گیر میکنم. بعد داشتم فکر می‌کردم که چرا تو اسکیلش گیر میکنی، یعنی این 5 تا سوال که هی میپرسی تا به ریشه سوال برسی. گفتم من شروع خوب میکنم ولی نمیتونم ادامه بدم. چرا نمیتونم ادامه بدم؟ به خاطر اینکه اسکیل نمیکنم. چرا اسکیل نمیکنم؟ به خاطر اینکه وقتی میخوای اسکیل کنی باید تیم بسازی، دلیگیت کنی، یه سری کارا رو بدی بقیه بکنن که بعد تو بری کار دیگه بکنی. اگه داری پادکست میسازی یواش یواش باید بدی یکی دیگه ادیت بکنه، یکی دیگه کار دیگه بکنه، یکی دیگه مهمون دعوت کنه، یکی دیگه. مثال دارم میزنم. چرا نمیتونی دلیگیت کنی به این تیم؟ به خاطر اینکه تراست نمیکنم. کردم، یعنی مثلا تا حالا ما 5 نفر اومدن که این پادکست رو برام ادیت کنن. تو فکر می‌کنی چرا تراست نمی‌کنی؟ این میره تو خیلی روانکاوانه میشه. آره نه ولی میتونم آخه جوابشو بگم. من تراست نمیکنم خیلی هم اتفاقا نمیگم مثلا حالا پرفکشنیستم یا یه چیز خیلی بالا دارم. اون ویدیو ادیتوره که ادعا میکنه من ویدیو ادیتورم بلد نیست ویدیو ادیت کنه.
یعنی منی که ادعا ندارم ویدیو ادیتور نیستم بهتر ادیت میکنم مثلا. میدونی یعنی الان مشکل رو من تو کمپانی دارم، میام مثلا دیزاینر الان آوردیم، بعد یا هر دیزاینر رو نوعی دارم میگم که چون داخل رابط است، سالری دیزاینر اومده به عنوان سینیور اومدی، ولی این نیست، این تو دیزاینر نیستی. آره. و بعد این اتفاقی میفته و من هی با اسکل نمیکنم. یعنی شاید مثلا شاید تو کمپانی داری، کمپانیت هم گنده نیست و اسم و رسمی نداری، شاید نمیتونی تالنت خوب بگیری، شاید نمیتونم خفن ترین ویدیو ادیتور رو بگیرم، حالا با اینکه میتونی بری تو این فایور و اینا بگیری و اینا، ولی من مشکلم همینه. یعنی خوب داری پرسیدی، یعنی چرا تراست، چرا اسکل نمیکنی؟ چون من تراست نمیکنم، نه که تراست نمیکنم و میکنم، نتیجه آوتکام خوب نیست، مگر اینکه خیلی حوصله داشته باشی وقت بذاری با یکی بری دیگه. تجربه تراست موفق داشتی توی کارا؟ به غیر این بار انتخاب مثلا کوفاندرام و یکی از پروداکت منیجرام، نه. الان تو یه و نمیگم مشکل یعنی آخرش که مشکل منه، من باید مشکل رو حل کنم، ولی واقعا آدم منم میبینی ساتیسفای نمیشه. آره اینجوری که آخه انقدر آدم خوب دیدم تو زندگیم که بعد شروع میکنم با یه سری کارم کردم، یعنی با آدمای خفنم کار، بعد خیلی بعد کار بین خوب و گریت، بین گود تا گریت خیلی فرقه. فرقش انقدر نیست، یعنی اینجوری نیست که این یه دیزاینر خوبیه این یه دیزاین، دو تا دیزاینر با اینقدر اختلاف دو تا پروداکت متفاوت به تو تحویل میدن، دو تا بیزنس متفاوت برای اتفاق میفته. و اعصاب خوردگیات هم، یعنی تو کامپاوندت هم نگاه بکنی، اچ آر و صحبت و هایرینگ و فایرینگ و اینا، یعنی اگه کامپاوندش رو نگاه کنی، کامپاوندش خیلی اتفاقه. و من یه مقداری، من از آدمایی که ادعا میکنن اون کارم ولی اون کار نیستن خیلی بدم میاد. یکی از جوابای وایی که گرفتیم همین جمله آخر بود. تو یه اکراهی داری، یه چیزی داری، دفع میشی، دافعی دارن این آدمایی که یکم برات یکمی ریاکارانه است داستانشون، یه ادعایی میکنن ولی یه چیزی، یکمی عدم صداقت میبینی توش. کلا عدم صداقت تو رو چیز میکنه، دفع میکنه. این خیلی واضحه و چراها به اینجا رسیده و به نظرم خودش یه جور سلف تراپیه. بعد اگه آدم بپذیره که آدما چرا فکر میکنی که عدم صداقت دارن؟ چون بدن؟ نه. چون ترس دارن. وقتی ترس داره تو بیشتر باشون امپاتی بخرید. وظیفه منه که امپاتی بکنم. آره اصلا دیگه ازشون ناراحت نمیشی، میگی که خب این آدمه داره اگزاجریت میکنه چون که ترس داره، از با خودش کنار نیومده، خودشو سرزنش میکنه و چیزای دیگه. اون وقت میبینی که آخه کوچبل هم نیستم. یعنی من اینجوریام قسمت سخت. آره من اینجوریام که قبول، اگه اومدی یعنی بپذیر که پس بیا بهت بگم دیگه، نمیشه با منم بشین بحث بکنین 2 ساعت که. دواز رسیدی پذیرش، دقت کردی؟ آره. نقطه پذیرش نقطه‌ای که آدم‌ها رو میاره بالای خطی که اینا میشه درستشون کرد یا نه، میره پایین، منحته. خیلی نکته جالبیه. همه چی تمام بحثامون میرسه تهش به انسان و روان. اصلا من میگم من خیلی وقت من مشکلم پروداکت و اینا نیست، من فقط مشکلم اینه که با این همه آدم چجوری کنار بیایم، چجوری با هم صحبت کنیم، چجوری یه چیزی رو با هم تصمیم بگیریم. وگرنه یه نفره که من برات میدونم مشتی ولی کلمه اسکیل خود یه نفر دیگه. آره. الان دغدغه منم، یعنی چیزی که الان تز کاوس الان اینه که ما توی فضای کار میکردیم که اتفاقا بیشتر حرفا راجع به آدم‌ها نبود، راجع به پول بود، راجع به جذب بود، راجع به فرایندها بود تو دلت بخواد. ولی اگر راجع به آدم حرف میزد میگفت اینو بیار اونو ببر، نمیگفت چجوری اینی که آوردی رو توسعهش بده. یعنی بیزنس دیولپمنت به جای تالنت دیولپمنت و هیومن ریسورس دیولپمنت بود. وقتی هم از تالنت دیولپمنت صحبت می‌کردی یه سری به نظرم خزعبلاتی مثل این که یه آف سایت بزنیم بچه‌ها برن بازی بکنن جدی نمیگرفتن. قبول داری که بود انسانی خیلی دست کم گرفته میشد. همین تفاوتایی که وجود داشت بین کوفاندرایی که تجربه کردیم از کجا میومد؟ چون
قائل نبودیم که این به وقتی بعد گذاشته بشه واسه درک کردن علت اینا ریز بشیم. کار داریم، این حاشیه‌ها رو تمومش کنیم بریم سر کار. سریع کار همینه. عاشق کلمه پروسسن ملت. من آره. اتفاقا برعکسم. من اینجام که آقا من پروسس رو من نمیخوام دیفاین کنم، بذار من طرف مقابلم پیدا کنم، با هم پروسسمون رو با هم در میاریم، نه که آره. یه پروسس بریم دیفاین کنیم و فالو کنیم. اون روش ایران خودرویی هست، شاید هم کار بکنه. مثلا اینکه چالش اینه که بعضی موقع این روش‌ها اونجوری شاید کار بکنه. اون تو دنیا ببین ما یه چیزی داریم، ذات انسان اون ایران خودرو نیست. ذات انسان اینه که بتونه مسیر رو برای خودش پرسونالایز بکنه. ولی چه دنیایی اون انقلاب صنعتی که فورد اومد و خط تولید را انداخت از ذات بشر دوره دیگه. یکی وایس چارلی چاپلین داشت همینو تو عصر جدید میگفت این ذات انسان نیستش که یه کار تکرار بکنه. انسان باید از خلاقیتش استفاده بکنه، فایده نداره. ولی متاسفانه ما به قواعدی و همه پذیرفتیم، هیچی هم نمیگیم، همینجوری داریم باهاش میریم جلو. به نظر من این چیزی که تو گفتی خیلی مهمه، پروسس در برابر people واقعا overrated. یا حتی principles over process. آره واقعا. من اتفاقی که دارم سعی میکنم که تو خودم فیکس بکنم، کرک بکنم که بتونم گرو بکنم. این همین داستان اینه که تنهایی خیلی تند میتونی بری جلو، ولی اگه میخوای زیاد بری و بلند بری باید با تیم بری. و کلا الان من اصلا چالنجم واسه همینه. من خیلی دنیای استارتاپو که میخوام نگاه بکنم و پروداکت ساختن میخوام نگاه بکنم، من اتفاقا خیلی اینداستری خودمون رو نگاه نمیکنم. من خیلی اینداستری اسپورت رو نگاه میکنم، من خیلی اینداستری فیلم ساختن پشت صحنه های فیلم‌ها رو خیلی نگاه میکنم. دیوید لینچ چجوری فیلم میسازه، تارانتینو چجوری فیلم میسازه. من بقیه اینداستری که یکم تیم ورکشون بالاتره رو بیشتر نگاه میکنم تا اینداستری خودمون. چجوری نگاه میکنی؟ چون اینداستری خودمونم یه مقداری معروف این کلمه اجیلیتی و بوتسترپ، یعنی بریز به پاشی بریم جلو ببینیم چی میشم، معنی داده آخه جدیدن. آره من یه مستند ابسترکت بود خیلی به من ایده داد. آره اونم دیزاین رو در مثلا حرفه‌های مختلف، دیزاین مثلا طراحی صحنه، طراحی کفش، طراحی بازی، طراحی یو آی اینستاگرام، معماری. بعد تو میبینی چقدر اتفاقا بعد از اون پیله خودت بیای بیرون از بقیه یاد بگیری دیزاین، همین چیزی که تو میگی از اینداستری های دیگه باید یاد بگیری. ببین دقیقاً همین چیزایی که داریم من تو الان بهش میرسیم مخالف اون تجربه عملی که در ایران سالهای گذشته از استارتاپ‌ها در اومده. آدما رو بریزی توی یک کوورکینگ اسپیس، همه با هم دیگه از یه دونه آکواریوم بشن، بقیه هم بیان به به چه چه بکنن. از چی یاد میگیرن اینا؟ 4 تا منتور هم میان مثلا بهشون کمک میکنن که کانورژن ریت رو اینجوری افزایش بدین. بابا طرفو بفرست بره دنیا رو ببینه، از بقیه یاد بگیره. دایورسیتی رو چرا میرن ژاپن؟ همه دیزاینرها میرن اونجا رو نگاه میکنن. مثلا یکی از جای زندگی دوست دارم برم همونجاست. خیلی واقعا دیزاینی که میخوای یاد بگیری زن. آره دقیقاً. نظرت که راجع به ریموت چیه؟ یعنی این یکی از چالنج‌های زندگی منه. بعد به خاطر اینکه تصمیم بلندی هم هست. آیا میخوای انتخاب بکنی این روشو که دیگه خودتی و حالا مثلا شاید با 3 4 5 نفر دور و بر تو یه کمپانی کوچیک بگیری، یا من الان یعنی یه مقداری اصلا دیگه بحث کار و روش کار نیست. یه مقداری بعد از این داستان کووید و کرونا و اینی که الان ریموت واقعا تنجبل هم واقعی شده، من الان یه مقداری میخوام 10 سال آینده‌مو 5 سال آینده اصلا دیزاین کنم. دارم فکر می‌کنم این 5 سال آینده من تو خونم نشستم، پشت لپتاپم نشستم، هر صبح میرم تو زوم کال با آدم‌ها صحبت می‌کنم. خیلی دارم فکر می‌کنم 5 سال آینده من چجوری خواهد بود. یا حتی اصلا پوزیشنم، من اصلا چه پوزیشنی رو می‌خوام پیک بکنم تو کمپانی. می‌دونیم خیلی البته اون ویژنری بودن تو به عنوان یه مثلا فاوندری که حالا چند تا سریال انترپرنوری دیگه، این ویژن رو الان میتونی به چالش بکشی. ببین من سهیل علوی 5 سال آینده رو چه شکلی می‌بینم. آره خودم یه استارتاپ هم، خود شخص خودمو به عنوان یه پروژه می‌بینم. دقیقاً. و مدام ایتریت می‌کنی دیگه در زندگی. ببین کاری که من در زندگی به عنوان رسالت شخصی، آرمان شخصی، تجربه شخصی انتخاب کردم، ریموت نمیتونه اتفاق بیفته. من با همین صحبتایی که کردیم تو میفهمی که در یک محیطی که انسان‌ها به شدت تأثیرشون روی هم جزوی از بازیه و خلق در این ارتباط صورت میگیره، نه بر اساس فراینده از پیش تعیین شده و اتوماسیون و اینفورمیشن سیستم. تو اون محیطی که اکوسیستم‌های انسانی توش جدیه، ریموت کار کردن خیلی معنی نمیده. ممکنه بگیم که خیلی افیشنته، تو کمپانی‌های سافت‌ور جواب میده، ولی جوابش آفیس هم نیست. چون ایر بی ام بی الان دیروز یه دونه آرتیکل داد که ما دیگه فولی ریموت شدیم و کلاً و اصلا شروع کرده بود اتک کردن. ایدئالمو بهت بگم آفیس. ایدئال من اینه که دنبالش هم هستم، حالا جایی هم نگفتم، ولی یه فضایی داشته باشم که
آفیس نباشه، خونه باشه، چراغش چراغ چیز باشه، باغچه هم داشته لوستر باشه. باشه. آره باغچه داشته باشه. آره. یا آدما توش احساس بکنن که یعنی با یک لول متفاوتی از اعتماد، سبک زندگی نزدیک به سبک زندگی واقعی. من اصلا بسیار با این مبارزه میکنم که بگن که ورک لایف بالانس. دوست دارم همه آدمایی هم که بام کار میکنن اصلا این واژه رو به کار Maybe نبرن. next generation of office spaces is going to be like this. آره یعنی کافی شاپیه که واقعا. ولی چالشه همون چیزی که تو به درستی بهش اشاره کردی، نویز کانسلیشن. یعنی آدم باید اون فوکسه. برای همینه همه دارن دست و پا میزنن. یکی میگه تیوری آف فلو، غرقگی، یکی میگه دیپ ورک. همه دارن تلاش میکنن روان انسان رو با توجه یا مفهوم اتنشن رو بتونن دیباگ بکنن، کشفش بکنن و جذاب سهیل. یعنی اگه قائل باشیم که اینا واقعا ایشوهایی که بهش پرداخت براش وقت میذاری، ریسورس میذاری، که آره اینا جزوی از بازیه و تو به عنوان سازمان یه نقشی داری در حل کردنش. نه اینکه بری بگی یکی جواب اینو به من بفروشه بیارم کارمون رو بکنیم. کارت همونه. یه قسمتی از کار تو اینه که بفهمی این تیمی که داری اقتضاش چجور ورک اسپیسی. من ولی بزرگترین انتخابم شاید اینو بتونی به من یه کمکی بکنی. یعنی بزرگترین سوال زندگی من، شاید خیلی وقتم از این سوال هستا، انگار دارن به من میگن آقا برای اینکه رشد میخوای بکنی، برای اینکه میخوای کمپانی تو ببری جلوتر، برای اینکه میخوای این کارو بکنی، بازی تو باید عوض بکنی. این بازی که من الان توشم، یعنی علاقه من اینجاست که مثلا توی پروداکت باشی، این کار شاید هم بتونی. چون مثلا سی او نینتندو تا آخرین زمان مرگش، آخرین بازی نینتندو هنوز اسمش لید دیزاینر بود. سی او نینتندو. یعنی شدنی شاید بشه. ولی مثلا من اینجوری هم که کدوم بازی رو میخوای برداری؟ میخوای این بازی رو برداری؟ میخوای بری توی بازی دیگه؟ من اصلا من تو پیک کردن گیم هم شاید یه مقداری تو همه بازی، یعنی مشکل من پیک کردن گیم نیست، مشکل من همه بازی‌ها رو دوست دارم. اتفاقا وقتی که راجع به سهیل علوی آدم صحبت میکنه همیشه اینو میگه که what would be his best shot توی همه این بازی‌ها، با توجه به این تمامیتی که از تو هست. آیا سی او هست، لید دیزاینر هست، سی تی او هست، اون چیه؟ و راستشو بخوای این سوال درست نیست. میگن سوال درست خیلی مهمه. سوال اینه که ضرورت وجودی تو چیه واقعا بر اساس چیزی که هستی. این فرقش با سوال قبلی اینه که اینجا ممکنه تو یه سری تغییر رو لازم باشه بکنی تا به اون نقطه برسی ها، ولی اون میشه ضرورت تو، میشه انگار یه چیزی که، چون من معتقدم که تو یه چیزی در درونت هست، اونو داری میاریش بیرون. تجربه بیشتر، استارتاپ های بیشتر، شکست های بیشتر باعث میشه تو بیشتر اون چیزا رو کشف میکنی. حالا تو باید بگی که آیا من تو از 3 سال پیش، 4 سال پیش تا الان هیچ چیزای جدیدی در مورد سوال کشف کردم که به من بگه که به درد این نمیخوری؟ اگه به این مسیری، یعنی مسیر درست پیدا کردی کجا به آره اتفاقا تو چند تا بازی صحبت کردیم. مثلا یکیش این بحث مدیر عامل بودنه بود که مثلا این که من نیستم. بعد میدونم تو دنیای پروداکتم، ولی میدونم تو دنیای پروداکت شاید تو اکزیکیوشن دی تو دیش هم نیستم حتی. میدونی یعنی مثلا من یه مقداری من اصلا من نمیتونم یه چیزی که برای فردا ددلاین اصلا یعنی میتونم کارا رو انجام بدم، اون دیگه باز من نیستم. یعنی باز یه نفر دیگه رو میتونی هایر کنی اون کارو انجام بده. من کجا به قول تو مثلا احساس میکنم ریپلیسیبل نیستم و دوستم دارم اینه که روی 6 ماه آینده کار کنم. خب به نظرم این خیلی خودش چیزه، به مراتب شفافه. فقط اینکه توی چه کانتکستی، مثلا دوست داری یک پروداکتی باشه که پروداکت مثلا قولی باشه، یا دوست داری پروداکت های کوچیک زیاد باشن؟ سوال خیلی خوبیه. باید بهش فکر بکنم. در حال حاضر که داریم یه پروداکت قول، آخه یه پروداکت قول میشه سیلز فورس که تکلیفش معلومه. یعنی یه کمپانی خیلی گنده قولیه ولی اون ولیوهایی که من دارم رو نداره. ولی یه کمپانی قولی که پروداکت های متعدد، لاین های پروداکت متعدد داره که تو بتونی پرفکت بکنی. من یه اپل یه ویدیو داره، یا ویدیو اینترنالی داره. من خیلی کسایی که راجع به اندروید ورسس اپل میفهمن فلسفه این دو کمپانی نمیدونن، فکر میکنن یعنی خیلی خلاصه دارن راجعش صحبت میکنن، راجع فیچراش دارن صحبت میکنن. فلسفه ولی اپل اینه که همین حرفی که زدیم اولش، یه سری آدم دارن اینوویت میکنن، کار میکنن. همون باکتی که گفتم تو میخوای فیچر برداری،
اصلا فکر کنم جواب خودم الان دارم به خودم میدم. اون 4 تا باکتی بود که نتفلیکس برمی‌داره. بله. میگه یکیش فیچر ریکوست، یکیش باگاست، دیباگ، یکیش ایمپروومنت، یکیش هم دیلایت. آره. من 2 تا باکتشو دوست دارم، ایمپروومنت و دیلایت. من اپل آرگومنتش تو اون ویدیوی اینترنال این بود که اگه همه آدما they are busy building things, who is busy perfecting things. perfecting things. چه جالب، یعنی تو خود فرایند پروداکت دیزاین رو ورداشتی چیز کردی، 2 تا چانک کردی و خیلی خیلی به نظرم یعنی من اوکی هم تیم سلز بیاد بگه آقا اینو بسازیم، من اون اوکی، ولی من میخوام پرفکتش کنم. پرفکتش بکنی. پس تو میتونی یه قسمتی از تیم باشی که دغدغش اون دیلایت هست، پرفکت کردن است. آره چه جذاب. اصلا یه تیمی هم درست کردم تو داخل کمپانی هست اسمش دیلایت. به نظرم که واقعا اپلیکیبل این کانسپتی که میگی، هیچ تئوریک هم نیست. نه نیست. آره خیلی جذابه. چون همینجوری هم تیممون داره میسازه میره فیچر بعدی، من اینجا وایسی این هنوز کار داره. الان که اینو گفتی برای منم یه مسئله حل شد. من تو شرکت مثلا دیدی رولای آدما رو هم میگی جایش در نیومده، بعضی از آدما با زمان مشکل دارن، ولی در عوض تیکه‌های کوچیکی که زمانش خیلی نمیتونه چیز بشه ولی کریتیویتی میخواد و خیلی باش خوبه. آره. و مثلا آرگومنت هم اینه که تو اگه همینجوری بخوای تیکه تیکه بسازی آخر پروداکت میپاشه، اصلا یوزر اون دلیلی که من هم یوزر میاد مال تو نگاه میکنه مال رقیبم نگاه میکنه، دیوود آدم‌ها کی رو احساس میکنن، یعنی یه چیزی که با کیر ساخته شده باشه رو آدم‌ها احساس میکنن. قبول دارم. وقتی احساس میکنی که میتونی خودت شهودی مسیری تو که فکر میکنی توی شورت کیا پیدا بکنی. آره. ما عاشق اینه. من راجع به کیرم به اصطلاح. آره. من میخوام نشون بدم که فکر کرده به مسیر زفت. آره میخوام بدم که من اپریشیت میکنم تایم و زمان و پولی که داری میدی. آره. میدونی، یعنی من اگر مثلا دارم یه پادکستی میسازم که 4 ساعت مثلا طول میکشه تا این آدیوش ادیت کنم که الان هنوزم خوب در میاد، هر از گاهی دارم کوشش خطا میکنم، ولی I would care about you putting 2 hours listening to this. 2 ساعت وقت کشی داری به این گوش میکنی، من دارم کیر میکنم که دارم شاید اصلا نفهمی دارم کاری که دارم میکنم، شاید اصلا حسش هم شاید نکنی. آره. بازم برمیگردم اون کانسپتی که باید پشتش یه جنسی از علاقه دوست داشتنه باشه. تو دوست داری که آدمه اینو بچشه. آره. کیر میکنی. آره من راجع به انجویمنت لایفم، نه اینکه فقط غذا بخوای روزی تو بگیری بری. من راجع به اینکه غذا خوشمزه باشم. به خاطر همینم مثلا اون چیزایی که درست میکنی آدمه لذتی میبره توش که لذت متفاوتیه. مثلا وقتی سر میز نشستی این دم و دستگاه رو میبینی احساس میکنی که سهیل با عشق اینا رو چیده اینجا. دوست داشته طرفی که میشینه اینجا به اندازه طرفی که گوش میده حال بکنه. آره. به تعارفش هم خیلی کمه دیگه. اکسپریانس برام مهمه تا اینکه یه کمپانی بزنیم پول داره کلی مشتری داریم. حالا تو فرض کن همین مسیری که من تو با هم دیگه رفتیم تو واسه تمام رولای تو سازمانت بتونین براشون شخصی سازی بکنی، چقدر این کیرینگ خودش. آره دقیقاً. چه شرکتی میشه. آره باید برای همه وقت میگم دیگه. کلا بزرگترین چیزی که من دارم بهش پی میبرم اینه که من دیگه پروداکت نمیسازم، من دارم تیمی رو میسازم که داره پروداکت رو میسازه. واو چقدر جذاب. ببین توی کانسپت کاری ما یه زمانی بود که تو میومدی استراتژی طرف و لیدرشپ استایلز رو یه نفره میشستی مپ میکردی میگفتی اینجا باگ داری. خب الان من به کجا رسیدم طبق همین صحبت تو تیم ما یه سری بچه‌ای هستن که روانکاو و روانشناس و روان تحلیلگرن. قبل از اینکه من بشینم اون طرف اونا میشینن اون طرف، یکی مصاحبه میکنن یه تحلیل روش میزنن و خیلی از این نتیجه گرفتم سهیل. دیگه من روی بلانک اسلیت رو فرایند و استراتژی وارد نمیشم. اون انسان یه سری فیدبک گرفته که کجاها داره اون ظرف شخصیش ایراد داره یا اینکه مثلا جای بهبود داره، بعد میاد میشینه سر استراتژی میشه اولویت دوم سوم، چون ریشش تو همون روح روان طرفه. این یکی از بزرگترین بردایی بود که ما توی بیزنس مدل خودمون کردیم و سرویس های خودمون. کاوه من از این جلسه تراپی بسیار لذت بردم. واقعا هم تراپی بود. یعنی من واقعا اصلا میگم من بعد یکی از این کارهای پادکست هم مفری برای خودم دیگه، یعنی از آدمایی که دوست دارم باشون صحبت بکنم ممکنه من شارژ کنم برم ببینمشون. برای من خوبیش اینه که دلم تنگ شده بود واقعا و من اصولا خب آدما رو خیلی دوست دارم دیگه.
با تو هم که کلی خاطرهای خوب داشتیم. هیچ وقت هم تو این اثنای جدا شدن تو اینا ماها هیچ وقت کانفلیکتی با هم نداشتیم. نه نداشت. آره تا یه مدتی هر وقت میگفتی که سهیل علوی میگفته همون که اون نامه رو نوشت تو توییتر. آره من نمیدونم حالا میون این همه، حالا ما یه چیزی اونجا نوشتیم میون این همه خصوصیتی که ما داشتیم اون یه دونهش من به عنوان منفی. نه به نظر من خیلی چیز بود که صریح بود. کندور. آره آره خوب بود. حالا خیلی جالبه که بگم خیلیایی که آدمای گنده حالا اکوسیستم هم هستن اینطوری بودن که ریسپکت بابت اون تو، یعنی انگار حرفی بود که خیلی‌ها می‌خواستن بزنن هیچکی نمیگفت. یکی از واقعا گمشده‌های ما این چیز است، این جسارت و شجاعت است. آدما میگن که نگم شاید بعداً دوباره کارم بیفته به این. خب اگه کارت بیفته به اون و این حرفو زده باشه که اون بیشتر به تو اعتماد میکنه که آدم جسوری هستی، آدم صریحی هستی، آدم آنستی هستی. ولی ما یه فرهنگ بدی که توی ایران داریم فرهنگ تعارفه. آره یعنی من همه چیمون رو دوست دارم، این یه قلم واقعا. حالا برداشت‌ها مختلفه دیگه، مثلا شاید یکی اینجوری که آقا این که فقط قور بود، سولوشن چیه؟ من اصلا فعلا به اون مرحله بعد بذار قور رو بزنم. حالا این جمله کلا خیلی چیز جمله ولیدی نیست. تو همیشه باید با دیسکاوری شروع بکنی تا دیفاین بکنی مسیر تو دیگه. آره میگم من یه جورایی و واقعا هم حالا البته فقط هم قور نزدم یعنی اگه یادت باشه توییت اینجوری بود کانتکستش که آخرش رسیدن به این که همه اضافه کارهای عاشق حاشیه، یعنی آقا همه چی رو ول کردیم، یعنی پروداکت همه چی رو ول کردیم، واقعا حاشیه رو داریم چسبیدیم. این وقت فقط هم اونجا نبود دیگه، تو کل فضا حاشیه بود، فقط حاشیه بود. من اصلا نمیتونستم تحمل بکنم که آدما با هم سلام نکنن این در این حد. آخه بعد ما داریم راجع به محیط کاری مثل خونه حرف میزنیم، چقدر فاصله داره. کاوه خیلی خیلی حال کردم اومدی، خیلی خیلی خوشحال شدم دیدمت و خیلی خیلی ممنونم که اومدی و واقعا من الان تو کلم کلی چراغ روشن شده که باید برم سریع بهشون فکر بکنم. جذابیت زندگی واقعا همین. برای خود من چرا منم اینجا جدا از این که همدیگر میبینیم مطمئن باش که یه سری سوالای من تو ذهنم الان پخته تر شده، یه سری جواب گرفته و به نظرم این کوکرییشن اصل داستان. اصلا کلا داستان کتاب گفتگو با خدا اینه که تو از آدم‌های دیگه استفاده می‌کنی برای شناخت بهتر، از هر وسیله‌ای تو استفاده می‌کنی برای شناخت بهتر خودت. دقیقاً. مرسی از تو. امیدوارم که هر جا هستی رابطمون رو بتونیم گرم و صمیمی نگه داریم. آره ان شاءالله دنیا هم یکم کوچیک‌تر شده دیگه. حالا فقط من کانادا ایران دیگه میریم میچرخیم و میریم ایونت‌های مختلفو میریم و یکم این دنیایی داره برای من کوچیک‌تر میشه. ان شاءالله پاسم که بیاد پاسپورت رو بگیریم دیگه یه مقداری راحت‌تر تکون می‌خوره آدم‌ها. دنیا هم ریموت شده. قبلا تکون خوردن سخت بود. بعد کارت هم آف می‌گرفتی و نمیدونم الان میتونی بریم برام. یادم مثلا 2 هفته به زور مرخصی می‌گرفتن. ولی این چیزایی که گفته شد به نظر من این مسیر رو ادامه بدی بدنه‌ای از تاریخ شفاهی تولید میکنی که خیلی‌ها میتونن با هزینه کمتر دست پیدا کنن به تجربه. دمت گرم. دم خودت گرم. مرسی. مرسی کاوه. قربونت برم. چکه.